ابتدایی خود پشت تریبون ایستاده. خب بسم الله الرحمن الرحیم. با درود به روان پاک بنیانگذار انقلاب حضرت امام و به یاد شهیدانمان سلام عرض میکنم خدمت شما. خدا قوت میگم و آرزوی توفیق از اینکه فرصت حالا به دست آوردیم خدمت شما باشیم خوشحالم. حالا هی میگفتن چرا جلسه نمیذارید، میگفتیم بذار یه سری کارا بکنیم بعد بتونیم پاسخگوی شما باشیم. من 5-6 دقیقه اون نگاه هم رو دوباره میگم که البته احتمالاً خبر دارید، نمیدونم چرا، ولی به هر حال این روزی هم که انتخاب شده خود به خود با اون نگاهی که ما داریم همخوانی پیدا کرده. هفته وحدت است و آن چیزی که ما به دنبالش بودیم با اون جلسه‌ای هم که گذاشتیم خود به خود تطابق پیدا کرده. باور من و اعتقاد من از نظر باوری که هست، نه اینکه حالا شعارگونه بخوام حرفی بزنم، و در مناظرات تلویزیونی در صحبت‌هام میگفتم این که همه کسانی که تو این کشور زندگی میکنند بر اساس توانمندی حق دارند و باید در جایگاهی قرار بگیرند که حقشونه، مستقل از این که راستند، چپند، ترکند، کردند، لورند، عربند، ترکمنند یا هر قومیت و نژاد و از هر جایی که هست. رسول خدا دو تا مسئله رو میگم، بعد فقط خواستم دیدگاهم رو بگم. حالا خدمت شما سوال کردید، بقیه مسائل رو در حین بحث خواهم گفت. وقتی اومد مدینه، میدونید دعواها و اختلافات بین قبایل تا دلتون بخواد بود، چطور که الان دعواها بین جناها و دسته ها و گروه ها هست. البته اینجا یه مقدار سیاسی و گاهن به هم یه بد و بیرا میگن، ولی در کل دیگه همدیگر رو نمیکشن. اون موقع همدیگر رو میکشتن. هر قبیله اگه میتونست از قبیله مقابل آدم بیشتر بکشه، اون قبیله، اون آدمی که کشته جسورتر بود، قهرمانتر بود، آزادتر بود. یکی اگر دعوا میشد، اینو 100 سال دعوا هست بین قبیله، این قبیله و اون قبیله، دست از دعوا هم نمیکشیدن. در یک چنین فضایی رسول خدا اومد، وقتی به مدینه رسید اولین کاری که کرد همین قبایلی که 100 سال بود با هم دیگه کشت و کشتار میکردن، تو اونجا گفت همه بلند شید با هم پیمان برادری ببندید. بلند شدن با هم برادر شدن. گفتن این حرفی که من میگم خیلی ساده است، اجراش به این سادگی نی. وقتی اومد مکه رو بعد از 8 سال فتح کرد، سخنرانی کرد، گفت مسلمون اخوان، برادرن، مسلم برادر مسلمانه، هم یدون واحده علا منسواست. مسلمونا برادرن، مسلمان برادر مسلمانه و اینها همشون ید واحدن در مقابل کسانی که مقابل اینان. ببینید نگفت مؤمنین برادرند. ابو سفیان و معاویه و حارث ابن حارث و همه اون کسانی که کشته بودن مسلمانها رو، مهاجرین رو، انصار رو، از خونه بیرونشون کرده بودن، حالا تسلیم شدن. معلوم نیست چقدر باور دارن یا ندارن. گفت همه تون برادرید و همه ید واحده اید در مقابل دیگران. اون وقت چرا باید تو این مملکت با هم اختلاف کنیم؟ چرا باید دعوا کنیم؟ فرمودن در همون سخنرانی الناس من عهد آدم الی یومنا هذا که اسنان المشد، انسان ها از زمانی که آدم بوده تا حالا، که الانم برگرده تا حالایی که ما هستیم، که اسنان المشد مانند دندانه های یک شونند، لا فضل العربیین علی العجم ولا الاحمر علی الاسود الا بالتقوا. هیچ عربی بر عجمی، هیچ سیاهی بر سرخی، بر سفیدی برتری ندارد مگر بر تقوا، به خاطر تقوا. تقوا در ادبیات اعتقادی بر نگاه من مدیر
یعنی حرکت بدون خطا. حرکت بدون خطا در اقتصاد یه معنی میده، حرکت بدون خطا در پزشکی یه معنی میده، حرکت بدون خطا در مدیریت یه معنی میده. حرکت بدون خطا یثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا والآخره. مؤمن و مسلمان حرف محکم، اویدنس بیس و مستند میزنه که به این سادگی تغییر پیدا نمیکنه. این کلیت نگاه ماست. در نتیجه مبنای کارمون رو بر وفاق و وحدت و انسجام گذاشتیم. البته کار سختیه. الانم شما گیر بدید یه چیزایی پیدا میکنید که میشه نقد کرد، ولی تمام تلاشمون رو کردیم تا بتونیم با وفاق بیایم جلو. با این نگاه نیومدیم جلو که یه جناحی یه دسته بیاد. بینی و بین الله دنبال آدمای گشتیم که حداقل تجربه‌ای داشته باشن، سابقه‌ای داشته باشن، کاری کرده باشن، اثرگذاری داشته باشن. و بعد جناح و دسته هم نگرفتیم، یه تیمی درست کردیم. خب باید هم مجلس هم قدردانی کنیم که همکاری کرد، مقام معظم رهبری خیلی کمک کردن و نتیجه به این رسید که حالا دولتی درست شده بر این چارچوب. روند قضیه رو انشالله با همین نگاه ادامه خواهیم داد. معنیش این نیست که بدون اشتباه پیش خواهیم رفت، معنیش اینه که این نگاه رو تلاش خواهیم کرد نهادینه بکنیم و اجرایش بکنیم. بیشتر از این وقت شما رو نمیگیرم، چون سوال خواهید کرد، ما به سوالات شما جواب میدیم، برای اینکه نیومدیم اینجا سخنرانی برای شما بکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. متشکرم از جناب آقای دکتر مسعود پزشکیان، رئیس محترم جمهوری اسلامی ایران. سوالات خبرنگاران محترم رو ما از توی گلدون ها به شکل قرعه کشی، در واقع ترتیب پرسیدن سوال ها رو به این شکل تعیین می کنیم که در واقع تقدم و تأخرش رو قرعه کشی مشخص بکنه. دو سوال از رسانه‌های داخلی و یک سوال از رسانه‌های خارجی پرسیده میشه. من همزمان با اینکه اولین پرسش کننده رو اعلام میکنم، نفر دوم رو هم در واقع معرفی میکنم که خودشون رو آماده بکنن، چون شاید امکان داشته باشه انتهای سالن نشسته باشن و نیاز باشه که جلوتر بیان. پس با اجازه حضار محترم، یه تقاضا هم دارم. هر کدوم از دوستانی که پشت تریبون حضور پیدا کردن، اول خودش رو معرفی بکنن و بعد سوال رو مطرح بکنن. سوال اول، رسانه چشمنداز. جناب آقای لطف الله میثمی بودن که حضور ندارن متاسفانه. خب اولین قرعه به نام خبرگزاری فارس افتاد. دعوت میکنم از خبرنگار محترم خبرگزاری فارس که پشت تریبون قرار بگیرن. و خبرنگار بعدی از روزنامه دنیای اقتصاد، خبرنگار محترم خبرگزاری فارس تشریف آورد. از دنیای اقتصاد هم میخوام که جلوتر تشریف بیارن. بسم الله الرحمن الرحیم. امیر حسین طیبی فرد هستم از خبرگزاری فارس. اگر اجازه بدید، در حوزه سیاست خارجی، آی دکتر، شما در سفر هفته گذشته به عراق، ایده کشورهای اسلامی و برداشتن مرزهای بین ایران و همسایگان با استفاده از تجارب اتحادیه اروپا را مطرح کردید. به نظر شما موانع این طرح چیست و برنامه شما برای اجرایی شدن این ایده را لطفاً تشریح کنید؟ و در حوزه سیاست داخلی هم سه اولویت اول شما
برای بهبود وضعیت معیشت مردم چیست؟ خیلی ممنون. خب بسم الله الرحمن الرحیم. واقعیتش این حرفی نیست که حالا تازه به ذهنم رسیده باشه. از همون جوونی ها اونجا تو عراق هم میگفتم، اون دانشگاه بودیم و حتی قبل از اینکه بحث راه و اینا رو هم طرح کنم تو ذهنم همیشه بود، چرا ما مسلمان ها رفتارمون با هم نباید طوری باشه که دیگران وقتی نگاه میکنن حسرت بخورن که ببین اینا چقدر با هم خوب برخورد میکنن، چقدر با هم خوبند و اینا. همون هر به اصطلاح احادیث و صحبتهایی که از رسول خدا خدمت شما عرض کردم، اونجا میگه شما برادرید و برادر همه تون با هم، بازم میگم نگفته مؤمنان، گفته مسلمونا برادرن، یعنی همه ما با هم برادریم. خود چرا باید ما با هم مرز داشته باشیم؟ حالا مرز داشته باشیم، اونا حکومت خودشونو دارن، سرزمین خودشونو دارن، اقتدار خودشونو دارن، ما هم سرزمین و اقتدار خودمونو داریم، ولی چرا نتونه یکی که تو پاکستان، تو افغانستان، تو ترکمنستان، تو ایران، تو عراق راحت از اونجا سوار یه قطار بشه بره مثلا نجف، بره مدینه، بره مکه، بره استانبول و بعد اونا راحت نتونن بیان اینجا، برن مشهد، برن شیراز، برن نمیدونم اینور کشورهای دیگه‌ای که هست، افغانستان، پاکستان. وقتی ما میتونیم راحت با هم دیگه، تونستیم راحت با هم دیگه رفت و آمد کنیم، یعنی امنیت همدیگه رو حفظ کردیم، یعنی اقتصاد و فرهنگمون رو توسعه دادیم، یعنی بازار رو رونق دادیم، یعنی یک جمعیتی شدیم با هم، نگاه و زبان مشترک پیدا کردیم و در ضمن یک قدرت بزرگی در منطقه میشیم. اونا شدن قدرت، خب ما میشیم ید واحده در مقابل اون کسانی که بخوان علیه ماها اقدامی بکنن، حق و حقوق ماها مسلمانها رو نادیده بگیرن. این چیزیه که به تصور من میتونیم بریم به طرفش، میتونیم ارتباطات بین خودمون رو قشنگ تسهیل بکنیم، اونا میتونن بیان تو بازار ما، ما میتونیم بازار اونا، اینا میتونن تو دانشگاه و مراکز ما و ما میتونیم با هم به صورت مشترک سرمایه گذاری کنیم، جنگ و دعوا رو بذاریم کنار، طمع در همدیگه رو بذاریم کنار، دست به دست هم بدیم، مشکل همدیگه رو حل کنیم. حالا چون نباید زیاد حرف بزنم در رابطه با سیاست داخلی و بهبود وضعیت، اگر ما بتونیم قدم اول، اون موقع هم گفتم در داخل مشکل خودمون رو حل کنیم، یعنی این اختلافات رو بذاریم کنار، اعتماد و اطمینان ایجاد کنیم برای سرمایه‌گذاران، تولید کنندگان، برای نخبگان، دانشگاهیان، نوآوران، بستر رو برای کار این آماده کنیم، از طرف دیگه اگر بتونیم با دنیا نگاهمون رو تغییر بدیم، مسئله FATF رو، مسئله برجام و یا هر گونه ارتباط دنیا رو اصلاح بکنیم، اشتغال و سرمایه گذاری در کشور به وجود بیاد، ما خواهیم توانست نه تنها خواهیم توانست معضلات رو حل کنیم، بلکه ایران رو به اون چشم‌اندازی که مقام معظم رهبری در اون نگاهش ابلاغ فرمودن، خودمون میتونیم به اونجا برسونیم. اولویت اول پیدا کردن نگاه و زبان مشترکه. ما اول باید به نگاه و زبان مشترک برسیم، دوم این نگاه و زبان مشترک در چشمنداز و سیاست ها و قانون و برنامه شکل میگیره، سوم عملیاتی کردن و برنامه برای اجرای اونها در سیستم طراحی کردنه. ما این برنامه ها رو دیروز در دولت به هر کدوم از وزارتخونه ها ابلاغ کردیم که برای این برنامه ها در رابطه با سیاست ها برنامه عملیاتی بنویسن بدن. خیلی ممنون آقای دکتر. از آقای امیرحسین طیبی فرد، خبرنگار محترم خبرگزاری فارس، تشکر میکنم و دعوت میکنم از خبرنگار محترم روزنامه دنیای اقتصاد. نفر بعدی از تلویزیون CCTV من تقاضا میکنم که نزدیک تریبون حضور پیدا بکنن که توی زمان صرفه‌جویی بشه. بفرم. سلام آقای رئیس جمهور، من نیلوفر منصوریان هستم از روزنامه دنیای اقتصاد. در 5 سال گذشته بنابر آمار رسمی 1 درک به فقرهای کشور افزوده شده است. در این بین دولت به جز مصرف منابع مختلف که به ناترازی های بودجه یکی بلندتر بود
مصرف منابع مختلف که به ناترازی‌های بودجه‌ای بانکی و انرژی دامن زده کاری نکرده است. از منظر کارشناسان راه نجات به جز رشد اقتصادی کشور نیست و این نیز بدون سرمایه‌گذاری خارجی که متکی بر رفع تحریم‌ها و حل مشکل FATF است امکان پذیر نخواهد بود. دولت شما چگونه می‌تواند با رفع این موانع به کاهش ناترازی‌ها و فقر در کشور کمک کند؟ ممنونم. متشکرم. در رابطه با رفع به اصطلاح تحریم‌ها و FATF الان قبل از شما هم گفتم ما چاره‌ای نداریم جز اینکه بحث FATF رو حل کنیم. حالا انشالله یه نامه‌ای هم به تشخیص مصلحت حتما خواهم نوشت برای اینکه دوباره بحث FATF رو بذارن تا بحث بکنیم تا بتونیم حلش بکنیم و باید هم حلش کنیم. به نظر من در رابطه با مسائل خارجی داریم تلاش میکنیم ارتباطاتمون رو در اول و با اولویت با کشورهای همسایه بهبود ببخشیم. همین سفری هم که به عراق داشتیم و اقلیم کردستان عراق و بصره و خود بغداد و مسئولین صحبت کردیم بیشتر بر این نگاه بود. قرار شد یه سری برنامه‌های راهبردی با اونا بنویسیم، پروژه‌های مشترکی با هم داشته باشیم. این همین کار رو میتونیم با پاکستان و ترکمنستان و آذربایجان و ترکیه و کشورهای همسایه دیگه‌ای که داریم داشته باشیم. و طبیعتاً همون چیزی که گفتید کاملا درسته، ما لازمه رشد ایجاد بازار آزادی است که بتونیم این ارتباطات و سرمایه‌گذاری‌های خارجی رو تو داخل ایجاد بکنیم. این دیپلماسی خارجی ما بر این مبنای عزت و حکمت و مصلحت حتما به پیش خواهیم برد انشاءالله. ممنونم. متشکرم از سرکار خانم نیلوفر منصوریان از روزنامه دنیای اقتصاد. دعوت میکنم از خبرنگار محترم خبرگزاری ببخشید CCTV چین که تشریف بیارن و خودشون رو اول معرفی کنن، نفر بعد هم از خبرگزاری ایرنا. سلام آقای رئیس جمهور. My question is, China and Iran have a long and historical friend relationship, and both countries support each other by political, and the economies of the two countries complement each other. And China has proposed One Belt, One Road initiative and multilateralism concepts such as global community with shared future. And both Iran and China are the members of Shanghai Cooperation and BRICS. So, considering all mentioned items, how do you view the future relationship between Iran and China? Thank you. بله، در رابطه با بحث چین و میخوای ترجمه کنی؟ خب بکن. جناب رئیس جمهور سلام علیکم. ایران و چین دو کشوری هستند که دارای روابط تاریخی، دوستانه و دیرینه هستند و همواره در زمینه‌های سیاسی و اقتصادی از یکدیگر حمایت می‌کنند. ابتکاری را چین در خصوص چند جانبه گرایی و ایجاد جامعه جهانی ایجاد کرده و در این حال ایران و چین هر دو عضو سازمان همکاری شانگهای و بریکس هستند. با در نظر گرفتن موارد ذیل، جناب عالی آینده روابط و مناسبات دو جانبه میان ایران و چین رو چگونه می‌بینید؟ ما در رابطه با چین هم تا حالا ارتباط خیلی خوبی داشتیم و بیشتر ارتباطات ما هم الان با چین و روسیه و کشورهای همسایه است و کاری هم که چین در رابطه با میانجیگری که بین ما و عربستان سعودی برای حل مشکلات انجام داد خودش قدم بزرگ برای یک هماهنگی در منطقه است. موافقتنامه مشترکی هم که در رابطه با اون تعهد 25 ساله نوشته شده یکی از جاهایی است که میتونیم رو اون متمرکز بشیم، عملیاتی بکنیم. من به عنوان رئیس جمهور مصممم اون چیزی رو که نوشته شده و قرار بود اجرا بشه، حالا باید بررسی بکنیم که چرا اجرا نشده، که اجرایش کنیم، عملیاتی بکنیم. طبیعتاً ارتباط ما در همون بحثی که در راه‌های ارتباطی بین کشورهای منطقه شکل گرفته میتونه هدف کشور چین رو هم در دسترسی به بازارهای ما و ما به چین کاملاً تطبیق بده و هماهنگ بکنه، چون ما همون شاهراهایی رو می‌خوایم درست بکنیم که قبلا در مسیر ابریشم وجود داشت.
حالا میگیم با امکانات و دسترسی ها به تکنولوژی های مناسبی بریم جلو. مطمئنن ما با چین یک شریک کاملا در حقیقت همراه و استراتژیکی خواهیم بود و این رو تقویت خواهیم کرد و در ارتباطات بعدی هم که با هم خواهیم داشت تلاش خواهیم کرد که اون چیزی رو که نوشته شده رو عملیاتی بکنیم و انشالله همکاری و افزایش پیدا بکنه. متشکرم از خبرنگار محترم تلویزیون CCTV چین و دعوت میکنم از خبرنگار محترم خبرگزاری ایرنا. نفر بعدی هم خبرنگار محترم روزنامه هم‌میهن هستن که تقاضا میکنم نزدیک تریبون قرار بگیرن. سلام آقای دکتر، خسته نباشید، خدا قوت میگم خدمتتون. سمیه لاری هستم از خبرگزاری جمهوری اسلامی ایرنا. خدمتتون عرض کنم آقای دکتر، برنامه‌های دولت 14 هم در زمینه رونق تولید و دستیابی به رشد اقتصادی 8% بر اساس برنامه 7 و سیاست‌های کلی نظام و رهبری و همچنین رفع مشکلات مرتبط با ناترازی انرژی ببخشید از جمله بنزین و برق، با توجه به حساسیت مردم و اثر مستقیم هر گونه اقدام در این حوزه بر وضعیت زندگی مردم چیه؟ در رابطه با بله، در رابطه با رونق تولید، اون چیزی که در مقدمه خدمت شما عرض کردم، قدم اول آزاد کردن و یا ایجاد بستر مناسب برای تولید کننده ها و سرمایه گذارهای داخلی. اکثر این اتاق های بازرگانی و تولید کننده ها گلایه ای که از ما دارن اینه که FATF چون نیست، روند خرید و فروششون، تجارتشون گرون تموم میشه با مشکل. در نتیجه هدفمون اینه مشکل اینا رو حل کنیم، ارتباطات بین المللی رو با همین مسیرهایی که گفتیم تسهیل بکنیم، وقتی با کشورهای منطقه و همسایگانمون گفتگو میکنیم و طبیعتاً بعد در با دنیا بحث بکنیم، این ارتباطات رو تسهیل بکنیم. بدون سرمایه گذاری خارجی، تنها با فکر سرمایه گذاری خودمون، حل مشکل به نظر کارشناسان امکان پذیر نخواهد بود. و در رابطه با ناترازی ها و مشکلاتی که داریم، همه شما میدونید امکان ادامه وضعیت اقتصادی کشور با این روند روز به روز داره بدتر میشه. ناترازی برق داریم، ناترازی گاز داریم، ناترازی بنزین داریم، ناترازی پول داریم، ناترازی های محیط زیستی داریم. همه این ناترازی ها اگر رها کنیم روز به روز غیر قابل حل میشه. ما الان گروه های دانشگاهی، کارشناسا و یک سری از خبرگان رو گذاشتیم در این رابطه کار کارشناسی بکنم. از شما رسانه های محترم دلمون میخواد مداخله کنید، کمک بکنید برای حل ناترازی ها، وگرنه تلاش کنیم بگیم آقا به این ناترازی دست نزن اینجا صدا بلند میشه، به این ناترازی دست نزن اونجا صدا بلند میشه، خود به خود امکان برون رفت از این مشکلات نخواهد بود. راه حل هایی رو به ما بدید و کمک بکنید که ما بتونیم ناترازی رو حل کنیم. شما میتونید به ما کمک بکنید ما ناترازی رو حل کنیم. واقعیت این ناترازی همتون قبول دارید که اینجوری نمیشه ادامه داد، کمک کنید که اصلاح کنیم. در این رابطه شما هم میتونید جلوی ما رو بگیرید در حل ناترازی، هم میتونید توجیه کنید، هماهنگ کنید و به ما ایده بدید که بتونیم این کار رو بکنیم. کمک کنید که بتونیم این کار رو بکنیم. ممنونم آقای دکتر. ممنونم از سرکار خانم سمیه لاری از خبرگزار ایرنا و دعوت میکنم از خبرنگار محترم روزنامه هم‌میهن. و قبلش لطفا خودش رو معرفی بکنن، خبرگزاری الجزیره هم لطفا خبرنگارشون آماده باشن و نزدیک جایگاه. آقای رئیس جمهور سلام. علیکم سلام. عرض ادب. من صالحی خواه هستم، از روزنامه هم‌میهن خدمتتون رسیدم. چیکارش کنم؟ پروتکلیه دیگه، کارش نمیشه کرد. بفرمایید. جناب پزشکیان، شما در 37 سالگی رئیس دانشگاه علوم پزشکی تبریز بودین.
در 47 سالگی وزیر بهداشت شدید و خب زمانی که مدیریت را آغاز کردید یک مدیر جوان بودید. شما به شورای راهبری دستور دادید که متوسط سنی افراد 55 سال باشه، ولی خب الان ما در حال حاضر میانگین سنی وزرا 59.8 و میانگین سنی معاونین هم 59.5 هستش. 11 وزیر 60 سال و بیشتر سن دارند، 2 معاون هم بالای 70 سال هستند، در حالی که سن بازنشستگی در کشور ما حدود 60 سال هستش. اگر تحقق بقیه وعده‌ها در اختیار شما نباشه، به کارگیری جوان ها قطعا در دست شماست. آیا از نیروهای جوان به عنوان استاندار، فرماندار، معاون وزیر و در جایگاه های دیگه مثل رؤسای دانشگاه ها استفاده خواهید کرد یا خیر؟ حرف کاملا درسته. ما بنا رو بر این گذاشته بودیم که حتما از برای وزرا میانگین سنمون 55 سال باشه، ولی خب در فراخوان‌هایی که دادیم و عزیزانی که برای خودشون سلام سوابقشون رو بر ما فرستادن و تیمی که گذاشتیم اینا رو بررسی کنه نزدیک 20 تیم بود و همه اون کسانی که ما گفته بودیم میتونن به ما کمک بکنن یک شرحالی از خودشون به ما بدن که بتونیم انتخاب بکنیم. این 20 تیم به اضافه شورای سیاستگذاری بیش از 10,000 ساعت کار کردن تا یه گروهی رو تونستم بیام بالا که نهایتاً اونایی که خودشونو کاندید کرده بودن، اونایی که جریانها و یا جناهای مختلف معرفی کرده بودن، در ارزیابی ها همینی در اومد که شما الان باش مواجهید. مشکل کار ما به نظر من بی‌ثباتی در مدیریت و عمر محدود مدیرانی است که انتخاب میکنیم. ما معمولا مدیرامون طول عمر زیادی ندارن و در نتیجه در روند سازمان پله به پله بالا نمیان و چون پله به پله بالا نمیان، الان وقتی نگاه میکنیم مدیرانی که بر اساس ثبات سازمانی در اون سیستم وجود دارن تعدادشون خیلی کمه. به همین خاطر کاری که ما میخوایم بکنیم از این به بعد، اولا به معاونت‌های به وزرای محترم پیشنهاد کردیم و گفتیم، حتی معاونت برنامه بودجه توصیه کردیم حتما از نخبگان و دانشجویان و آدم‌های جوان در کنار خودشون داشته باشن که تو طی این مدت همراه این معاونین یه تجربه‌هایی رو کسب بکنن و در مراحل پایین هم جوان‌ها رو میدان بدن که بیان بالا، به اضافه این که در حین بالا اومدن آموزش‌های لازم رو ببینن. ما الان برای معاونت امور اداری استخدامی دنبال کسی می‌گردیم که مفاهیم مدیریت عملکرد نیروی انسانی رو بداند و مهارت اجرا داشته باشه، چون صرف این که یکی رئیس شد استخدام بکنی، نمیدونم پست سازمانی بدی، کارگزینی بکنی، این اینجوری نی. هر نیروی انسانی وقتی کار میکنه احتمال اشتباه داره. مسئول یا اون مدیر سازمانی وظیفش تربیت و ارتقاء نیروی انسانیه، نه اینکه اگر یکی اشتباه کرد اونو بذاره کنار، بعد یکی دیگر رو بذاره، باز اونم اشتباه کنه اونم بذاره کنار. 40 سال 45 سال ما نیرو آوردیم، اشتباه کردن کنار گذاشتیم، یه نیروی آوردیم. نتیجه اینه که ما وقتی به پرونده نگاه میکنیم نیرو پیدا نمیکنیم، ولی قول میدیم که انشالله جوانا رو، قول میدیم که وظیفه‌مونه حتما هم از جوانا، هم از خواهرامون، هم از به اصطلاح مذاهب و قومیت‌های مختلف بر اساس اون شایستگی در مدیریت ها استفاده کنیم. متشکرم از جناب آقای صالحی‌خوا از روزنامه هم‌میهن. خبرنگار محترم تلویزیون الجزیره در جایگاه قرار بگیرن. من دو خبرنگار بعدی رو هم معرفی میکنم که مستقر بشن. از خبرگزاری دانشجو و بعد از ایشون خبرنگار محترم روزنامه کیهان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم. خسته نباشید آقای رئیس جمهور و همه افسر. دیروز ما شاهد بودیم گروه انصار الله یمن یه موشک هایپرسونیک علیه اسرائیل شلیک کردن و به هدف ظاهرا اصابت قرار داده. بعضی از کارشناسان سیاسی میگویند که ایران یا موشک‌های هایپرسونیک به گروه انصار الله یمن داده یا حداقل تکنولوژی اون را به آنها انتقال داده بود. به این ترتیب سوال این که آیا
در بهبوهی جنگ اسرائیل علیه غزه، آیا ایران از یک ازمایش موشک هارپ هایپرسونیک در یمن علیه اسرائیل ازمایش کرده؟ ببینید، الان رفتن نیروی انسانی به یمن با یک هفته تأخیر شکل میگیره. یعنی انسان اینجا بخواد بره یمن اونقدر گیر میدن، یه هفته طول میکشه. این موشک چجوری رفته اونجا اینو نایدن؟ یعنی اصلا یه چنین چیزی نی. تازه اون موشکی که اینا پرتاب کردن، اون اصلا ما از اینا نداریم تو ایران. این که اینا توان پیدا کردن این کار رو بکنن، کار یه روز و یه هفته و یه سال و دو سال نیست. شما بهتر از من میدونید علم و مهارت چیزیست که در طی زمان به دست میاد. به دست آوردن یه چنین تکنولوژی در طول مثلا این یک سال جنگ شما بپذیرید غیر ممکنه. اما این که ما با هم هماهنگیم، با همدیگه کمک میکنیم، با اسرائیل که داره نسل کشی میکنه، زن و بچه و پیر و جوان رو میکشه، نسبت به اون اعتراض داریم، یک نگاه مشترکیست. بالاخره دنیا واسطه در مقابل دیدگان دنیا اونجا دارن نسل کشی میکنن، هیچ کم جلوشون نمیگیره. آمریکا و اروپا هم به اونا هم موشک میدن، هم بمب میدن، هم هواپیما میدن، هم دفاع میکنن. خب اگه اینا نسبت به اسرائیل و امنیتش نگرانن، چرا به غزه و فلسطین و آدمایی که اینا ترور میکنن به اینا نگران نیستن؟ گیر اینجاست. حقوق بشر و دنیای متمدن باید اجازه نده یه آدم با قدرت خودشون و پشتیبانی اون قدرت‌ها مردم بی گناه رو اینجوری بمباران کنن، نابود کنن و بعد بگن ایران به اینا موشک داده. اینا خودشون میدونن اصلا ایران نمیتونه موشک بفرسته اونجا، برای اینکه اصلا نفر میخواد بره اونجا یه هفته طول میکشه، از چند تا کانال باید رد شه. این موشک چجوری رفته اونجا؟ از اون موشک‌ها ما اصلا تو ایران نداریم. ایران هایپرسونیک داره؟ نه، از اون نوعش نداریم. ما هایپرسونیک داریم. ما اصلا موشک هوا کردن، اون موشک به اصطلاح پرتابی رو که به هر حال فرستادیم. خیلی متشکرم. یعنی ما الان ماهواره میفرستیم آسمون. ما قدرت موشک داریم، ولی این که ما به اونا موشک میدیم، اونا تکنولوژیشو دارن، قبل از این که اصلا این جنگ اتفاق بیفته یاد گرفتن، اونا خودشون دارن تولید میکنن. این که ما با هم ارتباط داریم، با هم در یک نگاهیم، بله با هم ارتباط داریم، دلمون میخواد. ما نمیخوایم اسرائیل مردم رو نابود کنه. همون قوانین بین المللی که اینا میگن مال سازمان ملل، مال دنیاست، همونو مراعات کنن. کجا قوانین بین المللی اجازه داده در یه جنگ زن و بچه و پیر و مریض و جوان رو بکشی؟ کجا اجازه داده بیمارستان رو بمباران کنی؟ چرا اینا در مقابل این حرفا بی تفاوتن؟ اینا انسانن. That's it. خیلی متشکرم. متشکرم از خبرنگار محترم شبکه الجزیره. دعوت میکنم از خبرنگار محترم خبرگزاری دانشجو معرفی کنن خودشونو و سوالشون رو مطرح کنن. به نام خدا، عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه همکاران عزیز و آقای دکتر پزشکیان عزیز. شایان دنیا دیده هستم از خبرگزاری دانشجو. آقای دکتر پزشکیان، اخیراً صحبت‌هایی رو در خصوص موضوع انتقال پایتخت داشتید که به گفته برخی از کارشناسان این فرآیند حدوداً 10 سال طول خواهد کشید. این در حالی که حالا به گفته وزیر محترم راه و شهرسازی امکان ساخت مسکن جدید هم در تهران با توجه به شرط فعلی وجود نداره، با این اوصاف و با توجه به طولانی بودن فرایند انتقال پایتخت، مسئله ساخت مسکن با وجود معضلات مسکنی که ما در تهران و در واقع سایر کلان شهرها داریم، برنامه‌تون برای حل این معضل چیه و مشخصاً چه راه حلی رو در این زمینه ارائه خواهید داد؟ ببینید، اون چیزی که من گفتم یه نگاهه. توسعه خیلی ساده است، تعادل بین منابع و مصارفه. یعنی اگر ما منابع رو نبینیم، مصرف رو بالا ببریم، قطعا یه روزی نابود خواهیم شد. ما باید بین داشته هامون و اون نیاز هامون یه تعادل ایجاد کنیم. الان نشست زمین در تهران وحشتناک از نظر محیط زیستی. آبهای زیرزمینی دارن تموم میشن. تمام سدهایی که کنار دوروبر زدیم داریم با لوله میاریم تهران،
کافیه یه بار یه بارندگی کاهش پیدا کنه، مشکل و بحران آب پیدا خواهیم کرد. بدون توجه به اون چیزی که از آسمون داره میاد و اون چیزی که زیر پای خودمونه، داریم هی توسعه پیدا میکنیم. این از نظر علمی و نگاه به اصطلاح ساده‌ای که آدم نگاه میکنه غیر ممکنه ادامش. پس ما باید فکر دیگر بکنیم، باید تلاش بکنیم که توسعه رو ببریم به کنار جاهایی که امکان توسعه درش وجود داره. شما دنیا رو نگاه بکنید، اکثر شهرهای بزرگ چه پایتختش، چه صنعتیش، چه تجاریش کنار دریاهاست. ما یه امکان بزرگ تو دریاچه کنار خلیج فارس داریم که دنیا بیشتر کشورها حسرت 10 کیلومتر اونو میکشن. ما بالای چند هزار خورده کیلومتر اونجا به اصطلاح مرز داریم، ازش استفاده نکردیم، اومدیم اینجا کل کشور رو میخواییم اینجا توسعه بدیم. کاری که باید بکنیم اینه که تمرکز رو از مراکز هدایت کنیم به طرف جاهایی که امکان ماندن هست و یک تعادلی بین اون زیست محیطمون و ادامه زندگیمون به وجود بیاریم. و این چیزی نیست که من میگم امروز میخوام این کار رو بکنم، میخوام بگم که باید ببینم که این روند غیر قابل ادامه است. مثل خیلی ناترازی هایی که داریم ایجاد میکنیم و هر روز توش داریم غرق میشیم، هی میگیم دست نزن صدا بلند میشه. خب بالاخره یه روز باید ما فکر کنیم که چیکار میخوایم بکنیم. اون روز نباید زمانی باشه که خیلی دیر شده باشه، اون روز باید زمانی باشه که همه چیزو خراب نکرده باشیم که غیر قابل برگشت باشه. در نتیجه برنامه‌ای که باید روش فکر کنیم ایجاد تعادل بین منابع و مصارف و هماهنگی بین طبیعت و زندگی است. و این چیزی است که حالا از نظر اقتصادی هم نگاه بکنید، اصلا اقتصاد اکثر این کارخونه هایی که کنار تهران زدن، ماده اولیه رو از خلیج فارس میارن اینجا، تبدیل میکنن، دوباره سوار ماشین میکنن، میبرن اونجا که بفروشن. خب قیمت تموم شده میره بالا، قدرت رقابت نداره اصلا این آدم. اینا دیگه بدیهیاته. من نمیدونم چرا باید ما همچنان ادامه بدیم این کار رو. ساخت و ساز مسکن در تهران متوقف خواهد شد فکر میکنم؟ ما اینجوری نیست که یه دفعه بگیم متوقف خواهد شد، باید بشینیم به این. میخوام بگم این معضله. همون گونه که گفتم برای ناترازی شما هم به من کمک بکنید، برای اینم کمک بکنید. رسانه کارش آگاهی رساندنه، رسانه کارش تثبیت بی‌ثباتی نیست، رسانه هدایت انسانها، هدایت حاکمیت به طرف ثبات و ماندگاریه. ما در این وضعیت چه در انرژی، چه در گاز، چه در برق، چه در محیط زیست، چه در پول، داریم میریم به طرف فروپاشی. خب باید برگردیم. راه وجود داره، راه رو کارشناسا میتونن بگن، راه رو شماها میتونید با فرهنگ سازی بگید، راه رو با همفکری و همزبانی و همدلی میتونیم ادامه بدیم. خیلی ممنونم دکتر، لطف کردید. متشکرم از آقای شایان دنیاییده از خبرگزاری دانشجو. از آقای دکتر پزشکیان تقاضا میکنم که به خاطر یه مقدار کمتر اگر میشه، چون مشکلات مملکت رو میخوای در یه جمله بگم. باش. در 2 ساعتانیم هم نمیشه البته. دعوت میکنم بعدم از... میگن آخه ما قانع نشدیم. حالا تازه معلوم نی اینایی هم که گفتم قانع شدن یا نشدن. خبرنگار محترم روزنامه کیهان، خود شما. سلام دکتر، عرض ادب. سلام، خدا قوت و یسر لی امری و اهل العقدة من لسانی و یفقهوا قولی. سلام مجدد دارم خدمت شما رئیس جمهور، عرض زیارت قبولی دارم خدمت شما و همچنین انتخاب جناب عالی به عنوان ریاست جمهوری تبریک عرض میکنیم. آقای رئیس جمهور، مستحضرید که حضور افراد زاویه دار با مبانی انقلاب و نظام در پست‌های کلیدی میتواند موقعیت دولت را با خطر جدی روبرو کند. حضرت آقا نیز بارها درباره بکارگیری افراد زاویه دار و بد سابقه هشدار دادند، اما متاسفانه شمار زیادی از فعالان فتنه و حامیان اغتشاشات در دولت شما پست مقام گرفتند. این واقعیت تلخ با موضع اعلام شده حضرت عالی در تضاد است. آقای رئیس جمهور، آیا از این انتصاب ها با خبرید؟ ببینید، من اول اون آیات و احادیث خوندم برای این خوندم. اون چیزی که شما میگید فتنه، حالا من به هر نگاهی در یه صفحه یه اعتراضی کردم، شما در صفحه دیگه یه اعتراض دیگه کردید. شما تصور میکنید حق با شماست، طرف مقابل تصور میکنه حق با اونه. حالا این تصورات دیگه، به قول این نهازه امتکم امتون واحد انا ربکم فعبدون فتقدت و امرهم بینهم زبرا کل حزب ممالده هم فرهون. هر کی خیال میکنه حق با اونه.
آنچه که ما الان اول گفتم الانم میگم، گفتم که اونا همدیگر رو کشتن، رسول خدا گفت بیایید برادر شید. ما که همدیگر رو نکشتیم. حالا تو یه جریانی من یه اعتراضی داشتم، شما یه اعتراض دیگه داشتید، اصلا این همسو هم نبود. حالا ما نگاهمون اینه، چشم‌اندازی که مقام معظم رهبری تعریف فرمودن، سیاست‌هایی که ابلاغ کردن، برنامه‌ای که وجود داره، همه در اون چارچوب عمل خواهیم کرد. حالا اگر یکی در گذشته بر اساس نگاهی که شما دارید و شاید هم اصلا بگیم حقم با شماست، ولی این آدم توانمند نمیخواد کمک بکنه، بگیم نه تو بمون کنار چون در گذشته مثلا آنچنانی این موضع رو داشتی، خب پس چجوری میخواییم وحدت کنیم، چجوری میخواییم وفاق داشته باشیم؟ اگه قرار وفاق معنیش اینه که هیچ کی هیچ به اصطلاح گناهی نداشته باشه، هیچ اشتباهی نکرده باشه پیدا کنیم، اصلا امکان نداره، یعنی پیدا نمی کنی. یه ضرب المثلی هست انگلیسی بود، میگه که مثلا من یکی رو پیدا کردم 400 سال بود اشتباه نکرده بود، اما اون مجسمه بود. هر انسانی کار میکنه اشتباه میکنه، قرار نیست به خاطر اشتباه ما آدم ها رو کنار بزنیم. در نتیجه الان وقتی میخواییم وفاق ایجاد کنیم، یعنی بپذیریم ما عیب هایی داشتیم، این عیب ها رو نادیده میگیریم، کنار هم میاییم، بر اساس چارچوب قانون، سیاست و قانون رهنمود های مقام معظم رهبری عمل خواهیم کرد. اگر خلاف اون سیاست عمل کردن ما برخورد کنیم، نه اینکه بگیم چون در گذشته تو فلان اشتباه کردی تو چرا اومدی؟ بابا اومدم کمکت کنم. میگه نه، شما میدونید من رو رد کرده بودم برای نمایندگی؟ میدونید جرمم چه بود؟ عدم التزام به اسلام. خدا وکیلی، خدا وکیلی، من تمام عدم التزام عملی به نظام جمهوری، من تمام زندگیم یادم نمیاد حتی یک هفته مرخصی رفته باشم. من بعد از وزارت که دیگه به ما گفتم برید دنبال کارتون، رفتیم دانشگاه که استادی بکنیم، فرصتی شد برم مشهد. خدا شاهده اونجا گریم گرفت، برای اینکه تا اون موقع نه تنها خودم، خانوادم، همسرم رو نتونسته بودم به زیارت، نمیگم برای گردش ببرم شمال و جنوب و خارج، برای زیارتم نتونسته بودیم بریم مشهد. یا جبهه بودیم، یا درس میخوندیم، یا با چپی ها دعوا میکردیم. حالا ما شدیم مثلا فلان، کی گفته حق با این طرف این طرف نی؟ هر کی میگه حق با منه. ما باید کوتا بیایم زیر لوای به اصطلاح اعتقاد و اسلام و رهنمودهای مقام معظم رهبری، بپذیریم اون چارچوب و عمل کنیم، ای به همدیگر رو نگیم، سعی کنیم نقاط مشترک و محکمی که داریم رو پشتیبانی کنیم. حالا بخوام زیاد بگم زیاد میشه. متشکرم از آقای نوید شریفی از روزنامه کیهان، خبرنگار خبرنگار محترم شبکه المیادین، لطفاً آماده باشن. من دو خبرنگار محترم دیگر رو معرفی میکنم. اول از خبرگزاری جماران و نفر بعدی از پایگاه خبری انصاف نیوز. این دو نفر توی جایگاه لطفاً مستقر بشن. المیادین نیستن؟ بفرمایید. از میادین دور بودن واسه همین یه مقدار دیر دارن میرسن. میدانی بررسی میکردن. بله میدان. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. فهمت الرئيس، هناك خطوات بالجملة اتخذت خلال الفترة الأخيرة في إطار استئناف وتعزيز العلاقات مع بعض الدول العربية، لا سيما الدول الخليجية وعلى رأسها المملكة العربية السعودية. هل ستكون لكم زيارة إلى المملكة العربية السعودية في القريب؟
ربما العاجل أو المدى المتوسط؟ وهل يمكن أن نشهد زيارة لولي العهد السعودي محمد بن سلمان إلى طهران، خاصة وأنه بعض المصادر الخبرية الإيرانية كانت قد أشارت إلى إمكانية زيارة ولي العهد السعودي إلى طهران في الفترة القريبة المقبلة؟ وهل ستؤثر هذه العلاقة وتوطيد العلاقة سواء مع المملكة العربية السعودية أو مع ربما مصر أو الأردن في فترتكم الرئاسية في دعم القضية الفلسطينية وفي وضع حد للحرب الإسرائيلية والعدوان الإسرائيلي المفروض على قطاع غزة؟ جناب رئيس، با عرض سلام و خسته نباشید. طی دوره اخیر شاهد اقداماتی در خصوص از سرگیری و توسعه روابط با کشورهای عربی و همچنین کشورهای خلیج فارس به ویژه عربستان بودیم. سوال من این هستش که آیا قرار هست که به زودی سفری رو به عربستان سعودی داشته باشید، یا اینکه آیا ممکن هست که به زودی شاهد سفر ولیعهد عربستان سعودی به تهران باشیم، به ویژه اینکه برخی منابع خبری از سفر قریب الوقوع ولیعهد عربستان به تهران هم خبر دادن؟ آیا جدول زمانبندی مشخصی در خصوص این تبادل سفرها بین دو کشور وجود داره یا خیر؟ و این مسئله و حالا روابطتون با کشورهای دیگه از جمله اردن، به نظرتون چه تأثیری میتونه بر اوضاع فلسطین و پایان دادن به تجاوز نظامی اسرائیل داشته باشه؟ من همون جوری که اول صحبتام نگاهم و خدمت شما گفتم، باور و اعتقادم اینه که ما با هم برادریم. اصلا چرا باید با هم رفت آمد نداشته باشیم؟ چرا باید با هم اختلاف داشته باشیم؟ هر حرکتی بتونه ما رو به هم دیگه نزدیکتر بکنه، من شخصا از اون استقبال میکنم و تلاش خواهیم کرد که این اخوت و برادری رو همان جوری که رسول خدا توصیه فرمودن، همون جوری که تو قرآن میگه انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بین اخویکم، اصلاح بین برادران مهمتر از نماز و روزه است. حضرت علی علیه السلام در وصیت نامش در یک پاراگراف دوم در حقیقت صحبتهاش میفرماید که اوصیکما و جمیع ولدی و من و اهلی و من بلغه کتابی به تقوى الله نظم امركم اصلاح ذات بينكم سمعت جدكم ورسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول صلاح ذات البين افضل من امه الصلاه والصيام. یعنی هر اختلافی ما اگر بتونیم بین مسلمان ها حل کنیم، از سالها نماز و روزه ارزشش بالاتره. این باور ماست. در نتیجه چه با عربستان سعودی، چه با مصر، چه با اردن، چه با همه کشورهای اسلامی ما تلاش خواهیم کرد ارتباطمون رو تقویت کنیم. در گفتگوی تلفنی که با ولیعهد عربستان سعودی داشتیم دعوت کردیم ازشون تشریف بیارن و اگه فرصتی شد ما هم حتما دیداری خواهیم داشت و تلاش خواهیم کرد که اون حلقه اعتقاد و مسلمونی رو افزایش بدیم و وحدت ما مسلمونا به اسرائیل متجاوز بفهمونیم که حق نداره بمباران کنه، حق نداره بچه و مریض و پیر و بیمارستان رو نابود کنه. این چیزیست که با هم دست به دست هم اگر بدیم اون جرأت نمیکنه این کارو بکنه. متشکرم از خبرنگار محترم شبکه المیادین و از پایگاه خبری جماران. خبرنگار محترم لطفا معرفی کنید و سوالتون رو مطرح کنید. سلام و عرض ادب آقای رئیس‌جمهور، خسته نباشید عرض میکنم و تشکر از همه زحماتتون. آقای تورنان مجدد گران شد در حالی که هیچ کدوم از مسئولان دولتی در این باره واکنشی نشون ندادن. خاطره ای از مخالفت امام با گرونی، خصوصا گرون کردن اقلام مصرفی اقشار مستضعف و برخوردار و برخورد ایشون با مسئولان وقت وجود داره که حتی اجازه ندادن سیگاری که ارزون ترین سیگار تو اون ایام بود و مورد مصرف قشر کارگر و فقیر بود گرون بشه. آیا گرون کردن نان که از اقلام اصلی سبد غذایی و قوت غالب محرومان و فقرا هست با دیدگاه امام، رهبری و حتی جناب عالی در حمایت از اقشار محروم و آسیب پذیر در تقابل نیست؟ آیا این ادعا که مصوبه به حال تو دولت قبل بوده در استانهای دیگه اجرا شده و در تهران هم باید اجرا بشه کفایت میکنه؟ این پرسشی بود که این پاسخی بود که در واقع توضیح داده شد. اگر قرار بر اجرای مصوبات دولت قبل بود، پس رأی مردم به تغییر و سخنان جناب عالی در دوران انتخابات چی میشه؟ در واقع سوال
مشخص من این هستش که گرونی نون در تهران آیا با موافقت دولت انجام شد؟ در غیر این صورت چرا با اون مخالفتی صورت نگرفت؟ اگر راه حلی برای ارزونی دولت نداره، آیا برنامه‌ای برای جلوگیری از گرونی داره؟ و دیگه اینکه آیا قراره که شاهد ادامه روند گرونی ها باشیم و دولت مردان با توجیهات مختلف هیچ واکنشی نشون ندهند؟ ممنونم. ببینید، تقوا شماست. ما در تمام صحبت هامون گفتیم که نگاه ما به طرف کسانی است که در حقیقت مشکل دارن و سفره های مردم نباید مشکل پیدا بکنه. در جلسات دولت هم در تصمیم گیری این ابلاغ کردیم، اعلام کردیم. مشکلاتی هم که تا حالا داشتیم تلاش کردیم به طریقی حکثر اینها رو تا جایی که از دست اون بیاد بر میاد رفع و رجوع کنیم. ما مثلا بدهی گندمکارا رو داشتیم، گندم اونایی که گندم کاشته بودن پولی براش وجود نداشت. ما حقوق بازنشستگان پولی براش وجود نداشت. برای بیمارستان ها و پرستارا و نمیدونم اونجاها مشکلات داشتیم و خیلی ناترازی های دیگه‌ای که الان باش مواجهیم. تا جایی که دستمون برمیاد داریم تلاش میکنیم حل بکنیم. اون مصوبم یعنی اینا چیزایی که به ما ارث رسیده. کاری که باید بکنیم و الانم داریم تعقیب میکنیم همون حل ناترازی ها و بیعدالتی هاست. چون اگر اینجوری ادامه بدیم ما هر چقدر پول چاپ کنیم که این ناترازی رو بخوایم حل بکنیم، همون سفره‌ای که الان حتی به هر قیمتی بدیم روز به روز اون فقیرتر خواهد شد. باید فکری بکنیم که قدرت خرید اون رو و سفره اون رو نذاریم بیرنگ بشه. برای اینکه این اتفاق بیفته الان هم در برنامه بودجه دارن تلاش میکنن، هم در کمیسیون اقتصادی ما هر هفته روزهای شنبه جلسه داریم، داریم براش فکر میکنیم که چگونه و چه باید بکنیم که سفره مردم حداقل اون قوت معمولی زندگیشون با مشکل مواجه نشه و تلاش خواهیم کرد این اشکال پیش نیاد انشالله. خیلی ممنون. از خانم حمیده صفامنش خبرنگار محترم پایگاه خبری جماران تشکر میکنم. از خبرنگار محترم پایگاه خبری انصاف نیوز دعوت میکنم که پشت تریبون قرار بگیرن و معرفی میکنم دو خبرنگار بعدی رو، یکی از شبکه آناتولی ترکیه و دیگری از خبرگزاری ایسنا. به نام خدا، محمد توکلی هستم، دبیر تحریریه سایت انصاف نیوز. سلام و خدا قوت میکنم خدمت شما. علیکم السلام. حسب وظیفه سلام همکارانم در انصاف رو هم خدمت شما عرض میکنم. سلام، ما رو مونا برسید. سلامت باشید. با توجه به اینکه نخستین نشست خبری شما پس از انتخابات هست، انتخاب شما رو که به عنوان یک از چهره‌های شاخص جریان میانه رو هستید تبریک عرض میکنم. پس از این انتخاب نگاه مردم تغییر کرده و امید اونها به آینده هم بیشتر شده. امیدواریم با دستاوردهای ملموس دولت شما این امید بیشتر و بیشتر بشه. پرسش مشخص من این است که ابر پروژه شخص دکتر پزشکیان و دولت چهاردهم چی هست و فکر میکنید پس از چهار سال امکان تحقق چه میزان از این ابر پروژه خودتون رو خواهید داشت؟ متشکرم. والا ابر پروژه یکی نرم افزاری، یکی سخت افزاری. اونی که نرم افزاریه برمیگرده به اون وحدت و انسجام و وفاق ملی و ایجاد و امید و اشتراک و مشارکت و دوباره به صحنه آوردن مردم و این جو ناامیدی که درست شده و مردم تصور میکنن، تصور میکردن یه عده مملکت مال یه عده خاص، بقیه مثلا اگه خوششون نیامد پاشن برن، این از اون حالت در بیاد، مملکت مال همه است. یعنی اینجوری نیست که مثلا ما تصور کنیم عقل کل ما این، بقیه مثلا اگه خوششون نیامد میتونن نباشن. این چیزیه که البته حل کردنش به این سادگی هم نیست. یعنی بحثای نرم افزاری خیلی پیچیده تر از سخت افزاریه. سخت افزار رو میشه مثلا پول داد و ساختمون درست کرد، ولی نرم افزار رو باید در اندیشه و فکر و رفتار خودشو نشون بده و تغییر این رفتارها گاهن به دهه ها میرسه. به همین خاطر برام خیلی مهمه این نگاه رو در مردم و این باور رو در مردم ایجاد کنیم که ما با مردمیم و مردم باید به ما کمک کنن که مملکتمون رو درست کنیم. این چیزیست که یکی از بزرگترین دغدغه های ماست و دغدغه هایی که دوستان ما الان باز میان میگن آقا یکی مثلا در فلان جا فلان کارو کرده تو چرا اینو میاری؟ ماها همه اشتباه کردیم، همه اشتباه خواهیم کرد.
هیچ کدوم ما معصوم نیستیم. هنر اینه که عیب‌های همدیگر رو سعی کنیم اصلاح کنیم و نقاط قوت خودمون رو تقویت. این یه طرف قضیه است. بحث بعدی در رابطه با رانت و فساد و رشوه و چه می‌دونم زمین‌خواری و قاچاق و این حرفاست که الان یه گروهی گذاشتیم برای اون و این هفته هم شنبه، البته تو جلسات یه بحث کردیم، قرار شد روز شنبه هم جلسه بذاریم. این بحثا رو من اون موقعی که نایب رئیس بودم پیگیری می‌کردم، در زمان انتخابات هم گفتم ما اگر بتونیم کد ملی، کد پستی، کد زمین و ماده 169 مکرر مالیات رو به هم وصل کنیم، هیچ که نمیتونه به این راحتی جنسی رو قاچاق بکنه. من نخواهم توانست رشوه بگیرم و اگر رشوه گرفتم به حساب پسرم، دامادم، برادرم، عمم، خالم، عموم واریز کنم. برای اینکه سیستم کاملا به هم وصل و امکان تخلف درش وجود نخواهد داشت. و چیزی که الان مردم ازش شاکی‌اند و گلایه دارن همین رانت‌ها و رشوه‌ها و قاچاق‌ها و دزدی‌هاست. اگر بتونیم اینو حل بکنیم، یک آرامشی رو در رابطه با اینکه یکی مفت نمیتونه بیاد صاحب یه قدرتی بشه، خود به خود شکل میگیره و یه ثبات فکری و امنیتی هم در جامعه ایجاد میکنیم. و بحث بعدی همین شاهراهاییست که به دنبالشیم. یعنی اگه ما بتونیم این نگاهی رو که گفتم، جاده هامون رو چنان درست کنیم، قطارامون رو، زیر ساخته هامون رو چنان درست کنیم که به هم بتونن وصل شن و ناترازی ها رو در اونجا اصلاح کنیم، شق القمر کردیم. خیلی ممنون. حتصد. خیلی متشکرم از آقای محمد توکلی، خبرنگار محترم پایگاه خبری انصاف نیوز، خبرنگار محترم خبرگزاری آناتولی ترکیه. سلام آقای رئیس جمهور. احمد درستون استم، خبرگزاری آناتولی ترکیه. آقای رئیس جمهور، با توجه به اینکه در دولت قبلی سیاست روابط با همسایگان در اولویت قرار داشت و جناب علی هم در اظهاراتتون به این اولویت تاکید داشتین، آیا دولت شما این سیاست را با قدرت ادامه می دهد؟ به ویژه چشم انداز روابط با ترکیه را چگونه ترسیم می کنید؟ به نظر شما حجم مبادلات تجاری بین ایران و ترکیه به هدف گذاری 30 میلیارد دلار چگونه خواهد رسید؟ و در آینده نزدیک سفر به ترکیه خواهید داشت؟ حتما انشالله. ترکیه دوست ماست، برادر ماست، تازه ارتباط همسایگی میشه گفت قوم و خویش ماست، برای اینکه بالاخره همسایه خط کشیدن، وگرنه این ور اون ور با هم بالاخره یکی بودن. و اول جلسه من گفتم که اینها مرزهایی است که وجود داره، ولی باورهای ما، اعتقاد ما، فرهنگ ما در هم آمیخته است، در هم تنیده است. اصلا ما باید با هم ارتباط داشته باشیم، داد و ستد کنیم و طبیعتاً هم باید، وقتی باید این کارو بکنیم، این انگیزه و خواست ماست که سرمایه گذاری های مشترک این ور و اون طرف با هم هماهنگ بشیم که این سرمایه گذاری شکل بگیره و این تجارت نه تنها با ایران، از طریق ایران ترکیه میتونه با بقیه پاکستان و افغانستان و بقیه مناطقی که هست راحت ارتباط برقرار کنه. ما اون دیدی رو که در اول گفتم در این مسیری که هست، یه مسیری میتونیم با هم درست بکنیم که ما راحت بتونیم بیاییم ترکیه، شما راحت بتونید بیاید ایران، از ایران راحت بتونید برید پاکستان، افغانستان، ترکمنستان، قرقیزستان. یعنی این چیزهاییست که ما هم میتونیم تفاهم کنیم. انشالله این روند رو با قدرت ادامه خواهیم داد. حتما ترکیه خواهیم اومد، حتما از به اصطلاح دعوت خواهیم کرد که تشریف بیارند از ترکیه ایران، هم سرمایه گذارها، هم سیاسیون، هم دانشگاهیون، همه اون کسانی که هستن بتونن با همدیگه ارتباط داشته باشیم. ما خیلی امیدواریم به ارتباطمون با ترکیه و کشورهای اسلامی. خیلی ممنون. خیلی ممنون. متشکرم از خبرنگار محترم خبرگزاری آناتولی ترکیه. خبرنگار محترم خبرگزاری ایسنا
در پشت تریبون قرار بگیرن. نفر بعدی هم خبرنگار محترم روزنامه جام جم و پس از ایشون خبرنگار پایگاه خبری عصر ایران. آقای دکتر سلام عرض می‌کنم خدمت. علیکم السلام. با وجود تاکیدات زیادی که رهبر انقلاب بر لزوم برگزاری کرسی‌های آزاداندیشی داشتند، به نظر می‌رسد تا الان آنچنان حمایتی از این کرسی‌ها نشده. برنامه دولت جناب‌عالی برای احیای کرسی‌های آزاداندیشی و همچنین حمایت از تشکل‌های دانشجویی چیه؟ تا این تشکل‌ها بتونن در یک فضای باز به مسائل جاری کشور بپردازند. ممنون. ببینید پیام مقام معظم رهبری از کی بوده که ما کرسی آزاداندیشی بذاریم؟ بارها بارها توصیه فرمودن که ما جهاد تبیین بکنیم، ولی خب متاسفانه این کار رو نکردیم. من اینو تو مناظرات و بحثام اعلام کردم. کرسی آزاداندیشی معنیش این نیست اگه من حرفی رو مخالف نظر حالا یکی گفتم بشم ضد انقلاب، بعد فردا از دانشگاه اخراجم بکنن یا از پستم شغلم منو بیرون کنن. این که میگم باید ما ذهنمون رو باز کنیم تا بتونیم کنار هم قرار بگیریم، این از همینجا منشأ میگیره. الذين اجتنبوا الطاغوت ان يعبدوها وانابوا الى الله لهم بشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. دستور خداست، میگه شما کاری بکنید که بتونن آدمایی باشید که حرفها رو بشنوید و تبعیت از حرفی بکنید که بهترینه، نه اینکه الا بالله بگید نه ما اینو گفتیم شما باید حق ندارید حرف بزنید. این در گفتگو امکان پذیره. ما به عنوان مسلمان باید هر نوع گویشی رو هر نوع حرفی رو بشنویم و بعد اونی که بهترینه تبعیت کنیم. صاحبان اولوالالباب و هدایت شوندگان اینان، اینه که هر روز تو نماز میخونیم اهدنا الصراط المستقیم. اون هدایت کجا شکل میگیره؟ در آگاهی شکل میگیره. ما از کرسی آزاداندیشی به دستور مقام معظم رهبری دفاع خواهیم کرد. از آزاداندیشی و این که هر که نقدی بکنه فردا براش پرونده درست نکنیم، این کار رو جلو پرونده سازی رو خواهیم گرفت. در اون جلسه هم یه بار گفتم که این دانشجوهایی رو که اینا بیرون کردن بررسی کنید برگردن. صدا و سیما یه جلسه گذاشته یه دور جمع کرده که یه اینا توطئه‌گرند و فلانند و یه دادمایی که مفهوم این قضیه اینه که توطئه‌گر برگرده، توطئه‌گر رو بده به اصطلاح قوه قضاییه محاکمه کنه. ولی اگه کسی حرفی گفته نظری داشته، به خاطر نظر چرا ردش میکنی؟ خود جوابشو بده. بلد نیستی جوابشو بده، خود تو آینه چون روی تو به مدراس خود شکن. آین شکستن خطاست. بلد نیستی جواب بدی، طرف رو بیرون نکن، برو خود تو اصلاح کن. ما مشکلمون اینه وقتی نمیتونیم جواب طرف رو بدیم یا انگی بهش میچسبونیم تو ضد فلان کسی. من ضد کسی نیستم، ذهنم سوالی درش وجود داره. تو میگی بهترینی، خود جوابو بده. میگه نه تو دیگه حق نداری چون اینجوریه تو باید بپذیری. هیچ منطقی یا چنین حرفی رو نه. مقام معظم رهبری بارها و بارها تاکید فرمودن کرسی آزاداندیشی بذارید. با زور، با دعوا، با بیرون کردن، با اخراج کردن، با چه میدونم تبعید کردن مملکت درست نمیشه. با گفتگو و شنیدن حرف درسته که مملکت رو میتونیم درست بکنیم. وگرنه آدم خائن جاسوس رو ما نگفتیم بیاری تو دانشگاه. اصلا طوری تو این صدا و سیما داشتن از یه ده حرف میزدن که فلانی که اینجا بود ما مثلا اون الان خارجه. این چیزیه که من خودم تبریز تو دانشگاه خیلی از دانشجوها میشم بیچاره‌ها فقط اعتراض کرده بودن که این مدارسی که خود مقام معظم رهبری فرمودن بررسی کنید و هر کی مثلا مقصر چون باشون محکم برخورد بکنید، اینا اعتراض کرده بودن تو مدارس دخترانه چرا این اتفاق میفته. اینا رو بیرون به اصطلاح دو ترم محروم کرده بودن، سه ترم محروم کرده بودن، جابجا کرده بودن به جرم اینکه تو چرا این حرفا رو زدی. چیزی نگفته، گفته چرا تو این مدارس این اتفاق میفته، جوابشو بده. بعدم اونجا میگن که اینا مثلا فلانه. اینا فلان نیستن، اینا حرفی گفتن که من بی عرضه نتونستم مدیریت بکنم، دختر مردم تو مدرسه مشکل پیدا کرده. به جای اینکه
من محاکمه کنن، اونی که اعتراض کرده رو محاکمه کردم. خیلی ممنون از از آقای محسن فرامرزی خبرنگار محترم خبرگزاری ایسنا تشکر میکنم و دعوت میکنم از خبرنگار محترم روزنامه جامع جم. پیش از پایگاه خبری عصر ایران تقاضا میکنم از خبرنگار محترم شبکه تلویزیون فرانس 24 که آماده باشن بعد از خبرنگار روزنامه جامع جم پشت تریبون قرار بگیرن. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت شما آقای رئیس جمهور. علیک السلام. خدا قوت عرض میکنم بعد از سفر تاریخی و مهم عراق. آقای رئیس جمهور، یکی از موضوعات مهمی که شما در ایام انتخابات مطرح کردید بحث عدالت بود و عدالت خواهی، و حالا یکی از شاخه های مهم عدالت خواهی که شما در انتخابات و به خصوص ایام مناظره ها روش تاکید داشتید بحث عدالت آموزشی بود و بارها نقد کردید که چرا مدارس دولتی اون امکانات و ظرفیت هایی که مدارس غیر دولتی دارن رو ازش محروم هستند. با توجه به اینکه جناب عالی بالاخره مدتی است به صورت رسمی فعالیت خودتون رو آغاز کردید در قالب دولت چهاردهم و با توجه به حضور آقای کاظمی، الان به صورت موردی و مصداقی دولت برای ایجاد توازن بین ظرفیت‌ها و امکانات میان مدارس دولتی و غیر دولتی و ارتقاء ظرفیت‌های آموزشی مدارس دولتی چه برنامه‌های مستقیمی رو در واقع آغاز کرده؟ ببینید، روند اصلاح خب بسته به هدفی که داری باید زمان بهش بدیم که اصلاح کنی. من شروع انقلاب فرهنگی در دو جلسه یا سه جلسه‌ای که بودیم اولین بحثی کردیم در رابطه با همین اصلاح آموزشی بود و عدالت آموزشی، و این جلسه بعدی که قرار این هفته بشه دیگه دستور جلسه ها رو حذف کردم و دستور جلسه برای گفتگو در این رابطه قرار شد بشینیم که یک زبان و نگاه مشترک پیدا کنیم. قابل قبول نیست که کسانی که تو مناطق محرومن نتونن دانشگاه بیان، کسانی که به اصطلاح در استانهای دور افتادن نتونن به اصطلاح رشد بکنن، و بعد کسانی که حالا با پول و مدارس ویژه میان بالا بتونن تمام کرسی ها رو بگیرن. حالا اون بحث رو داریم اونجا ادامه میدیم. تو شورای انقلاب فرهنگی بحث رو شروع کردیم با برادران سازندگی در سپاه و قرارگاه خاتم و بنیاد مستضعفان و چند نهادی که زیر نظر مقام معظم رهبری و برنامه و بودجه مدیریتش یه تصمیم گرفتیم که با حرکت بسیجی تمام شهرهایی که منطقه محروم هستند و مدرسه ندارن براشون برنامه بنویسیم و مدرسهشون رو به صورت بسیجی در عرض یک سال همشون رو حل کنیم. یعنی در حقیقت یک، از نظر نرم افزاری نگاه رو درست بکنیم، دو، فضا و تجهیزات رو اصلاح کنیم، سه، برای اینکه اون روند شکل بگیره معلمان رو، روش آموزش رو که قرار شده در اون سازمانی که مال آموزش پرورش اون سالانه یا شش ماهه باید بذارن برای سیاست گذاری آموزشی، در اونجا در رابطه با روش‌های آموزشی و نوع آموزش و نحوه اینکه چگونه باید آموزش بدیم اونجا هم بحث بکنیم. یعنی فضا، تجهیزات، روش و نحوه مداخله رو داریم به طرفش میریم که اصلاح بکنیم. ببخشید، همکاری که الان دولت با بنیاد مستضعفان و سپاه داره بخش نرم افزاری فعلا سخت افزاریه. الان قرار طرح رو بنویسن. گفتن این حرفا ساده است. ما میخواییم در عرض یه سال همه، چون اینا میگن مدارس خیلی، ولی همه اون مناطقی که دور افتادند و محرومند و مشکل دارن به تصور من با نگاه بسیجی ما میتونیم اینا رو در عرض یک سال تمومش بکنیم. دورنما مشخص شده چه تعداد مدرسه قرار ساخته بشه؟ قرار شد عدداشو در بیارم. شما الان قرار عدد رو در بیارم ببینیم اول با چی مواجهیم تا بر اساس اون بتونیم کاری بکنیم. تشکر. از آقای حسام رضایی خبرنگار محترم روزنامه جامعه جمع تشکر میکنم و دعوت میکنم از خبرنگار محترم شبکه فرانس 24. نفر بعدی خبرنگار محترم عصر ایران.
سلام جناب پزشکیان. علیکم السلام و رحمت الله. حسن باشید. متشکرم. جناب آقای رئیس جمهور، دو رئیس جمهور پیش از شما آقایان، رئیس جمهور فقید سید ابراهیم رئیسی و شیخ حسن روحانی، نتوانستن تحریم ها علیه ایران را لغو کنند. این در حالی بود که مجلس شورای اسلامی فعلی کاملا با رئیس جمهور فقید سید ابراهیم رئیسی از نظر سیاسی و فکری همراه بودند. جناب آقای پزشکان، همراهی مجلس شورای اسلامی با طرح‌های شما برای حل مشکل تحریم‌ها یک عنصر مهم به شمار می‌رود. با توجه به نوع رابطه حسنه شما با مجلس، آیا همچنان امیدوار به حل مسئله تحریم‌ها هستید؟ این در حالی است که مسئله حل تحریم‌ها به شکل مستقیم متأثر از چگونگی رابطه ایران با آمریکاست. حال اگر حل تحریم‌ها مستلزم گفتگوی دولت ایران با آمریکا باشد، امیدوار هستید تا نظر مثبت مجلس را کسب کنید؟ این در حالی است که شرایط منطقه‌ای و بین‌المللی و به خصوص تحولات مربوط به فلسطین حتما راه وصول شما به این هدف را سخت‌تر خواهد کرد. جناب رئیس جمهور، شما با این وجود چگونه می‌خواهید از سد تحریم‌های بین‌المللی ناشی از تحریم‌های مستقیم آمریکا علیه ایران و اقتصاد کشور عبور کنید؟ حرف کاملا درسته. ما نمیخواییم تحریم بشیم. ما با کسی هم دعوا نداریم. ما پایبند قوانینی هستیم و خواهیم بود. و کاری که اسرائیل الان تو منطقه داره انجام میده و اون کاری که با ترور اسماعیل هنیه در ایران شکل گرفت، اونا دلشون میخواد ما رو به یه جنگ منطقه‌ای بکشن تا اینکه آرامش در منطقه ایجاد بشه. و ما تا حالا خیشتنداری کردیم، ولی حق دفاع رو بر خودمون در زمان مشخص و محل خود مشخص و روش هایی که ممکنه داشته باشیم رو محفوظ میدونیم. ما برای کشورمون هر راهی امکان داشته باشه که بتونیم موانع رو از پیش رو برداریم رو در پیش خواهیم گرفت و خواهیم رفت. مشکل اینه که ما مشکل داریم. مشکل اینه که اونا از ما یه چیزی ساختن که در واقع این گونه نی. ما با گفتگو چه در سازمان ملل چه با همسایگانمون، نهایتاً اول با همسایگانمون داریم اون نگاه و زبان مشترک رو میخوایم ایجاد کنیم که اونا بدونن ما با هم میتونیم منطقه آرام و مملو و صلح و توسعه و سلامت ایجاد کنیم. پس باید با هم تعامل داشته باشیم و کسی که نمیذاره این تعامل اتفاق بیفته قدرت‌های خارجی هستند که اینجا لانه کردند و خودشون ما رو میخوان به جون هم بندازن. ما که نمیخوایم با هم دعوا، اونا میخوان ما با هم دعوا کنیم. دعواهای قومیتی را میندازن، دعواهای مرزی را میندازن، دعواهای اقتصادی را میندازن و از این حرفا. من تلاش خواهم کرد و دارم تلاش میکنم که ارتباطمون رو با همسایگانمون قوی‌تر، صمیمی‌تر کنیم. با کشورهایی که الان میتونیم هماهنگ بشیم در رابطه همون معاهدات شانگهای و بریکس و مسائل کشورهای مسلمون تلاش خواهیم کرد در اونها روند اقتصادی و ارتباطی و فرهنگی و سیاسی و امنیتیمون رو تقویت کنیم. با آمریکا و اروپا در همون چارچوبهایی که توافق کردیم ما پایبندیم. ما به دنبال سلاح اتمی نیستیم. اونا هستن که دارن ما رو تهدید میکنن. اونا هستن که میگن موشک نداشته باش. خیلی خب، ما موشک نداشته باشیم، اسرائیل رو خل سلاح کن. ما موشک نداشته باشیم مثل غزه، بعد هر وقت دلش خواست بمب بریزه تو کله ما و بعد اگر خواستیم حرف بزنیم میگن خفه شی. در مقابل قدرت باید قدرت داشته باشی بتونی بمانی. ما برای حفظ امنیت مردممون، کشورمون، نیاز به قدرت دفاعی از خودمون داریم. ما هیچ وقت شروع کننده هیچ جنگی نبودیم. شما 100 سال گذشته رو نگاه کنید، 200 سال گذشته رو، ایران هیچ وقت اقدام کننده به هیچ جنگی نبوده. دیگران حمله کردن، در این 100 ساله دوبار ایران رو این قدرت ها اومدن به طور کامل گرفتن و بعد مجبور شدن برن بیرون، جنگ را انداختن، فتنه درست کردن، ولی ایران این کارو نکرده.
ما قدرت دفاعی خودمون رو که بتونیم از مردممون دفاع کنیم رو از دست نخواهیم داد، مگر اینکه در دنیا و یا در منطقه‌ای که زندگی می‌کنیم همه خل صلاح بشن، اون وقت میتونیم با هم زندگی کنیم. ما به دنبال جنگ افروزی نیستیم، اونا هم که دارن جنگ رو بر ما تحمیل میکنن. در نتیجه میشونیم با اونا هم صحبت میکنیم، با دنیا هم صحبت میکنیم. من در کشور خودمون از روز اولی که اومده، از روز اولی که حرف زدن این جریانات کشوری شده، گفتم همه با هم وحدت کنیم، اختلاف نکنیم، حق همه رو بدیم، عدالت داشته باشیم. با همسایگان هم همین حرف رو داریم، میخوایم گفتگو کنیم. دعوان آمریکا هم اگه بخواد حق و حقوق ما رو مراعات بکنه، با آمریکا دعوان، مثلا با کسی دعوان نداریم. ما میخواییم تو مملکتمون تو امنیت رشد کنیم، امنیت رو از ما نگیرن، ما رو تهدید نکنن، ما رو تحقیر نکنن. ما زیر بار تحقیر نمیریم. متشکرم از خبرنگار محترم شبکه فرانس 24، از خبرنگار محترم پایگاه خبری عصر ایران. دعوت میکنم پشت تریبون قرار بگیرن و پس از ایشون خبرگزاری خانه ملت. سلام آقای رئیس جمهور، خسته نباشید. رضا قبیشاوی هستم، پایگاه خبری عصر ایران. سوال اول درباره یکی از مهمترین وعده‌های شما در زمان انتخابات بود، یعنی رفع فیلترینگ شبکه‌های اجتماعی و پیام رسان‌ها. شما می‌دونید که ایران تقریبا در جهان هیچ کشوری به این اندازه و با این حجم با فیلتر شبکه‌های اجتماعی و پیام رسان‌ها روبرو نیست. چه زمانی ما می‌تونیم رفع فیلتر اینستاگرام، تلگرام و واتساپ رو داشته باشیم؟ و سوال دوم هم این هستش که آقای رئیس جمهور، اگر نیاز شد آیا حاضر هستید با رئیس جمهور آمریکا و یا مثلا اگر آقای ترامپ انتخاب شد دیدار داشته باشید؟ متشکرم. بحث فیلترینگ، حالا وزیر ارتباطات هم اینجا تشریف داره، الان دارن برنامه رو می‌نویسن که بتونیم با اون جریانات روند رو صحبت کنیم که انشالله تا اون چارچوب‌هایی که هست از بین ببریم. این الان در دستور کار و جنبندیش رو تو شورای امنیت هم صحبت خواهیم کرد، تو فضای مجازی و پیگیریم که اجرایش بکنیم. شما این هستش که چه زمانی؟ حالا داریم تلاش میکنیم هرچه سریعتر، ولی الان با این روندی که هست فعلا این هفته میریم آمریکا، بعد از آمریکا برگردیم یه سفر استانی داریم. البته آمریکا هم جاییه که باید خودمون رو آماده کنیم که بتونیم از حقوق مردم و کشورمون، از نگاهمون، از باورهامون دفاع کنیم. اونا از ما یه آدمایی ساختن که خیال میکنن ما جنگ طلبیم، ما صلح طلبیم. اصلا تمام پیامبران ادیان اومدن که صلح در جامعه اجرا بشه. اینا هم که ما رو وادار میکنن که حداقل کاری بکنیم بتونیم از خودمون دفاع کنیم، نه اینکه هر وقت دلشون خواست بیان خاک ما رو بگیرن و ما مذلیلانه در مقابل اینا سرخم بکنیم. خب ما سرخم نخواهیم کرد. اما در رابطه با بحث این که با آمریکا و رئیس جمهور بخوایم صحبت کنیم، اونا اول باید برادریشون رو ثابت کنن، بعد هم مرسیه بخوان. یعنی اول ما باید بدونیم که واقعا اون چیزایی که ما نوشتیم و گفتیم اونا گفتن، اول پاره نکنن، بذاره ما زندگی بکنیم، بعد با هم گفتگو میکنیم. اون که دعوا نداریم، ولی اول همه راه ها رو اونا بر روی ما بستن. با هر کی میخوایم حرف بزنیم میگن اون اجازه نداره. و این چیزی نیست که به اصطلاح در یه چنین وضعیتی شما بگید ما بریم چی بگیم. اول ما نشون بدن که با ما دشمنی ندارن. ما که با اونا دشمنی نداریم، ما که نرفتیم دور آمریکا پایگاه نظامی بزنیم، ما که آمریکایی‌ها رو تحریم نکردیم، اونا ما رو تحریم کردن، اونا پایگاه زدن، اونا ما رو تهدید میکنن. نکنن از این کارا، ما اصلا برادریم، با اونا هم برادریم، کاری نداریم. از آقای رضا قبیشاوی خبرنگار محترم پایگاه خبری عصر ایران تشکر میکنم. از خبرنگار محترم خبرگزاری خانه ملت دعوت میکنم پشت تریبون قرار بگیرن. و خبرنگار بعدی از راشاتوده، تلویزیون راشاتوده، که لطفاً نزدیک جایگاه باشن. من تقاضا میکنم یک سوال فقط هر خبرنگار بپرسن. آقای دکتر سلام، همکاران سلام، خسته نباشید. علیک السلام. آقای دکتر، ما برنامه‌های توسعه رو داشتیم که خب با سرنوشت خوبی مواجه نشده بود.
و یکی از تاکیدات شما در خصوص اجرای برنامه توسعه هست. بفرمایید با توجه به مصوبه مجلس در خصوص کمیته راهبری برنامه توسعه، این کمیته کی تشکیل خواهد شد تا ما این سرنوشت رو مجددا نبینیم و انشاءالله هم وعده شما و هم نیاز مردم مرتفع بشه؟ ممنونم. ما با اجازه شما قانون برنامه رو به اصطلاح آوردیم، برای هر وزارتخونه مشخص کردیم بند به بند، و کاری هم که مرکز تحقیقات مجلس انجام داده بودم ازش استفاده کردیم. معاونت برنامه بودجه ما هم روش کارهایی که کرده اضافه کردیم. دستورالعملی رو به وزرای محترم دیروز در جلسه دولت ابلاغ کردیم کتبی. طبق این دستورالعمل در وزارتخونه ها قراره که اولا از برنامه بودجه برای هر وزارتخونه قرار یکی یه فردی از نماینده جهت نظارت بره. قرار شده که قانون برنامه‌ای که به هر وزارتخونه مربوطه، اون وزارت وزیر محترم وزارتخونه بندها رو بگه هر بندی به کدوم معاونت مربوطه. اون معاونت قرار شده بر اساس یه ابزاری که ما بهش میگیم فوکوس پی دی سیه، حالا ابزار روش کاره، حالا نمیخوام اینجا بحث بکنم، طبق اون یک به اصطلاح چارچوب کاری رو تعریف بکنه و گزارش بده، و در این گزارش قراره که بگه کدوم بند قانون برنامه قابل اجراست، چرا کدوم بند قابل اجرا نیست. در همین یک ماه و دو ماه اول به مجلس اعلام بکنیم این بندی که شما نوشتید به این دلایل قابل اجرا نیست، 4 سال دیگه نیاید بگید چرا اجرا نکردید. باید این مقدمات رو یا این پیش نیازها رو شما ببینید تا ما بتونیم اجرا بکنیم. اون یکی برنامه‌ای هم که قابل اجراست، اون وقت ما هم که باید نظارت کنیم در وزارتخونه کی چه کاری رو در چه مدتی و با چه امکاناتی انجام خواهد داد. اینو میتونیم راحت بهتون گزارش بدیم. یک سال تشکیل زمانبندی کمیته راهبری گفتم که از مدیریت برنامه بودجه برای هر کدوم اینا یک ناظر تعیین شده، اونجا نظارت کار رو این تیم رو قرار با خود این تیم بشینیم، خود این تیم نسبت به برنامه به یک زبان و نگاه مشترک برسن و در وزارت خونه با همون ابزار برن جلو. ممنونم. ما رو حرفی که زدیم هستیم انشاءالله. مرسی که ما عمر صادق توکل خبرنگار محترم خبرگزاری خانه ملت تشکر میکنم. خبرنگار محترم راشد تودی پشت تریبون قرار بگیرن. نفر بعدی خبرنگار محترم پایگاه خبری جهان نیوز و پس از ایشون خبرنگار محترم روزنامه شرق. صدا نمیرسه. Good afternoon, Mr. President. It's Yusuf Jalali from Russia Today. We heard that you are slated to pay a visit to Russia, to the city of Kazan, to attend the upcoming BRICS summit. How do you think that this engagement will help you achieve your economic goals you outlined at the beginning of your presidency? Thank you. با عرض سلام خدمت آقای رئیس جمهور، معذرت خواهی می‌کنم بابت گرفتگی صدا. قرار هست که جناب عالی سفر بکنید به کشور روسیه در شهر قازان و در اونجا در اجلاس سران کشورهای عضو بریکس شرکت بکنید. فکر میکنید که چقدر چون این تعاملی و شرکت در این اجلاس ها میتونه به تحقق اهداف اقتصادیتون کمک بکنه و همینطور رابطتون با کشور روسیه؟ متشکرم. من فکر کنم قبلا هم یه بحثی رو کردیم. ما ارتباطمون با روسیه، با چین و کشورهایی که در اون تحریم ناجوانمردانه‌ای که بر ما اعمال کردن بسیار خوب بوده و این رو ادامه خواهیم داد با قدرت. ولی اینجوری نیست اگر با دنیا بیایم گفتگو کنیم، صلح کنیم، معامله کنیم، دوستامون رو فراموش میکنیم. هم همسایه ما هست روس، هم ارتباطات به اصطلاح مناسبی از نظر اقتصادی اجتماعی و راهبردی با هم داریم و این دیدارها میتونه اون مصوبات و نگاه‌هایی که شهید رئیسی قبلا هم داشتن و وزارت خارجه در این رابطه کارهایی رو انجام دادن رو اجرایی تر و عملیاتی تر بکنیم. من مطمئنم اگر ما در کشورهای همین بریکس و یا منطقه‌ای که وجود داره با هم تعامل بکنیم، اون تحریم‌های ناجوانمردانه‌ای که اونا میخوان بر ما تحمیل بکنن نخواهد توانست اثرگذار باشه. البته ما دوست نداریم با اونا اختلاف کنیم،
دوست نداریم با اونا قطع رابطه کنیم، ولی دوستم نداریم کسی به ما زور بگه و ما زیر بار زور بریم. Thank you so much. That's it. از خبرنگار محترم تلویزیون راشا تودی تشکر میکنم و از خبرنگار محترم پایگاه خبری جهان نیوز دعوت میکنم پشت تریبون قرار بگیرن. نیومدن. پس خبرنگار محترم روزنامه شهر. این نشست با تأخیر برگزار شده، من هم با تأخیر انتخاب شما رو تبریک میگم. برای شما و کابینه وفاق ملی آرزوی توفیق دارم. جناب دکتر پزشکیان، به نظر میرسه طی سالهای گذشته انقدر از گرانی صحبت شده که مسئولین ما و مسئولین دولتی ما گرانی رو خودشون در مقام مطالبه گری و انتقاد از اون برمیان، اونم از مردمی که هیچ سهمی در اون نداشتن، و با توجه به تصمیمات اشتباه مسئولین یا جراحی اقتصادی که معیشتشون رو به کما برده، ما مسئولان دولتی اون الان مطالبه گر هستن. من میخوام این سوال رو از شما بپرسم، شما پزشک هستید، این نگاه مدیران و مسئولان ما شرطی شده و ما قراره به همون سمتی بریم که تا حالا بوده؟ قراره مردم این عادتی رو که معتقدن هرچی گران میشه قرار نیست ارزان بشه و سیر سعودی داره تجربه کنن، و این نگاه شرطی شده قراره در حوزه مدیریتی شما تغییری داشته باشه یا نه؟ و اجازه میخوام، آقای حیدری گفتن سوال دومی نپرسید، اما چون شما بارها گفتین که میخواید صدای بی صدایان رو بشنوید، تو این دو روز گذشته کنکوری‌ها خیلی با ما تماس گرفتن در رابطه با مصوبه شورای انقلاب فرهنگی که شما هم اون رو بی‌عدالتی نامیده بودین، و سخنگوی ستاد انتخابات شما هم منتقد اون بود و قول تلاش برای ملغا کردن اون رو داده بود. بپرسم برنامه‌ای دارید یا نه؟ سال تحصیلی جدید در پیشه و کنکوری‌ها تقریبا تکلیف خودشون رو در این رابطه نمی‌دونن. ببینید، ما که تازه علت این که میگید با تأخیرم این جلسه ها گذاشتیم، واقعیت اینه باید مستقر می شدیم، دوروبرمونو می چیدیم، بعد ببینیم با چی مواجهیم، بعد ببینیم مثلا بشینیم با شما خبرگزاری ها و خبرنگار ها و تصویربردار ها صحبت کنیم. در نتیجه تلاش کردیم یک ثباتی پیدا بشه تا بتونیم با شما حرف بزنیم. تا حدودی حالا این ثبات رو تا حدودی البته پیدا کردیم، و بعد تازه متوجه شدیم، البته متوجه بودیم، ما عمق قضیه رو یواشوش داریم لمس میکنیم با چی مواجهیم. همون ناترازایی که اول خدمت شما گفتم، و خب لازمش اینه همه با هم کمک بکنیم. ماها بالاخره وقتی یکی مریضه، مریض اقتصادی است که ما داریم، مداخله دارو میخواد، بعضی وقتا عمل میخواد، بعضی وقتا بیهوش کردن میخواد. اقتصاد ایران یه مداخلاتی رو طلب میکنه. شما به عنوان رسانه و دانشگاهی ها و کسانی که سیاست مدارن میدونن باید کمک کنن که اون روش های درمان رو به ما کمک کنن که بتونیم اجرایی بکنیم، نه اینکه هر مداخلهی بکنیم بگن خب اون جریانه بود که اون طرف میره خالکوبی بکنه تو همون، به اصطلاح شروع میکنه خالکوبی، دردش میاد میگه اینجا رو، این کجاست، میگه مثلا یالمه، میگه اینجا رو نمیخوام، بعد میاد پایه میگه دممه نمیخوام، پا میگه بابا این یالو کوپالو دی کوپالوش، این شیره بی یالو کوپالو دم که دید. بالاخره اگه ما بخوایم مملکت ما درست بشه، از این وضعیت در بیایم، باید این اقتصاد بیمار رو درمان کنیم. این اقتصاد بیمار مداخلش دارو که بدیم ممکنه تلخ باشه. خود نگیم آقا چرا به مردم داروی تلخ میدید، بپذیریم که این مداخله اگر صورت بگیره به نفع اون محروم است و به نفع اقتصاده. اگر لازم شد یه مداخله بکنیم، بپذیریم که این میتونه آینده بهتری داشته باشه. اینا رو اگر روشنفکرا، خبرگزاریا، دانشگاهیا، سیاستمدارا و انسجام و وحدت داخلی شکل نگیره، هر مداخله انجام بدید، شما انجام بدید، میگم چرا مردمو داری اذیت میکنی، بیچاره دردش میاد، بدون اینکه به اصطلاح بابا به پیر و پیغمبر نمیخوام دردش بیاد، میخوام درستش کنم، صبر کن بذار درست بشه، میگه نه تو مردمو اله کردی. این اعتراضات و دعواها و جوهای اختلافی اجازه هیچ مداخله‌ای رو تا حالا نداده به سیاست گذاری.
ما از شما کمک میخوام، کمک کنید این بیماری و ناترازی رو درمان کنیم. درمان مداخله میخواد، مداخله خلاصه مقدار ناملایمات رو همراه داره. بپذیرید ناملایمات رو تحمل کنیم و ما طبق اون اصول بریم جلو و این وضعیت رو اصلاح کنیم انشاءالله. در رابطه با آموزش این کنکوری هم که فرمودید، گفتم خدمت شما در شورای انقلاب فرهنگی قرار شده بشین روی اینا بحث کنیم. از خانم وحیده کریمی خبرنگار محترم روزنامه شرق تشکر میکنم. خبرنگار محترم خبرگزاری صدا و سیما پشت تریبون قرار بگیرن، پس از ایشون خبرنگار محترم تلویزیون العهد عراق. خبرنگار محترم صدا و سیما فکر کنم نیست. بله کجاست؟ صدا و سیما دیر میرسه. سیمانی سلام علیکم. علیکم. شانس ما بود از قبل اعلام نکردن جناب دکتر، ببخشید با تاخیر خدمت رسیدیم. خواستیم امتحانتون کنه. ما هم جا نداشتیم اون تن نشسته بودیم دیگه. سلام عرض میکنم خدمت همکاران رسانه‌ایم و مردمی که ما رو از رسانه دارن دنبال میکنن. جناب دکتر، دوستان اشاره کردن، ببینید الان اگه بریم سراغ مردم همه میگن که مشکل اصلیمون به اصطلاح خودشون گرانیه، که ما تو اصطلاح علمی میگیم افزایش یا بالا بودن نرخ تورم، که خودش معلول یک علتیست که اون هم افزایش نقدینگی است. افزایش نقدینگی هم در واقع دلیلش این هست که کسری بودجه داریم و دولت‌ها دست می‌کنن تو جیب بانک مرکزی و منابع دیگر بانک‌ها و پول قدرت بانک‌ها رو تزریق می‌کنن توی کشور و خب افزایش نقدینگی و تورم رو داریم. فکر می‌کنم حدود 3 ماه دیگه باید بودجه سال 1404 رو تقدیم مجلس کنید. می‌خواستم بپرسم که برنامه شما برای جبران کسری بودجه در بودجه سال آینده چه خواهد بود؟ و یک سوال دیگه هم اجازه بدید، حالا با اینکه تاخیر اومدم بپرسم که اگر کار زیاد هست، اما خب به هر حال توان معدود هست و وقت کم، اگر واقعا بخواید تو این 4 سال یک کار اولویت اصلی دولت 14 باشه و اون رو دنبال بکنید، اون یک کار چه خواهد بود؟ ممنون. من که گفتم اون نرم افزاری جلوی رانت و فساد و دزدی و قاچاق رو سعی خواهیم کرد بگیریم و شفافیت ایجاد کنیم، چون وقتی درست به قولی از امام صادق یا که از امامانه گفتن شیعان شما مثلا دزدی میکنن، گفت ممکنه، خلاصه گفت هر بدی که ممکن بود، گفت شیعان شما دروغ میگن، گفت نه شیعه ما دروغ نمیگن، ما اگه با مردم صادق باشیم از اون یکی کارام نمیکنیم، در چه مملکت درست میشه. یعنی اگر راست بگم دیگه دزدی هم نمیکنم، راست بگم آن خلاف دیگر را هم نمیکنم. ما اگر با مردم صادق باشیم، که اگه بتونیم این صداقت رو در عمل با مردم نشون بدیم، خیلی از مشکلات مملکت ما حل میشه. در رابطه با گرانی ها و این مسائل ناترازی ها و بودجه که باید بنویسیم، خدمت شما عرض کردم که دفعتا به واحده خیلی سخت اینا رو اصلاح کردن. من الان در نهاد ریاست جمهوری 4000 نفر نیرو دارم، شاید با 400 نفر، شاید با 40 نفر، ولی دیگه 40 نفر بگم زیاد خیلی کمه، با 400 نفر میشه حل کرد. 400 چیکارشون کنم؟ بیرونشون کنم؟ نمیشه که. اصلا اونم تقصیر نداره، اونم من استخدام کردم، من بهش گفتم مثلا بشین اینجا، کار بهش نسپردم، اگه کار میدادم کار میکن. این که چگونه این ساختار رو باید اصلاح کنیم و این ناترازی که دولت ها ایجاد کردن در روند کار و به خاطر ناآگاهی و نبود علم و مدیریت، همچنان هر کی با خودش اومده یه لشکر آورده و هی داره هزینه رو میبره بالا بدون اینکه کنترل بکنیم، این یه روندی میخواد که الان دنبالشیم و تصور میکنم در رابطه با اصلاح گرانی ها و اینا، اون بحثی هم که باز در مناظرات داشتیم، سه تا اصل وجود داره، الان دنبال اینیم که این اصل رو در مدیریت اجرایی بکنیم. اون اهداف که معلوم میشه تو قانون و برنامه، گفتیم ما قانون و برنامه رو الان میگیم کی مسئوله، چه برنامه‌ای رو بر اساس چه روشی باید بنویسه، این زمانبندیش چگونه است. پس قدم اول بگیم کی مسئوله، دو بگیم چگونه باید عمل بکنه، سه چگونه پاسخگو باشه.
اگر ما این کار رو انجام بدیم و این مسئولیت بر اساس 5 تا استراتژی که ممکنه اجرا بشه، یکی از اون استراتژی ها پرداخت بر اساس عمل کرده است. یعنی اگه کار کرد پول بگیره، کار نکرد پول نگیره. اگر یک اثرگذاری داشت ما بهش پاداش بدیم، اثرگذاری نداشت پاداش بر چی میدی؟ ما در دولت اعلام کردیم بنگاه ها و اون شرکت ها و یا کارخونه هایی که زیر نظر دولتن، هر کی هیئت مدیره یا مدیر میخواد بشه اگه ضرر بده باید تاوان بده. بلدی مدیریت کنی بسم الله، این گویه میای این کارخونه رو میدم، ولی بیای کارخونه رو بگیری ضرر بدی فوق العاده مدیریت بگیری، دیگه از این بازی ها نداریم. به هر حال یک بسته کاره که باید روش کار کنیم و این چیزی نیست که مثلا با یه نسخه ساده بشه رفت، ولی داریم تلاش میکنیم با روش‌های علمی این روند رو ببریم جلو. این که مثلا فلانی دوست منه بیاد اینجا بشینه اشکال نداره، دوستم بشینه، ولی باید جوابگو باشه در قبال اون هدف. خیلی ممنون. ممنونم از خبرنگار محترم خبرگزاری صدا و سیما. خبرنگار محترم العهد عراق. السلام عليكم، هاني الخاطر من قناة العهد من العراق. شكرا جزيلا لإتاحة هذه الفرصة، وشكرا جزيلا لكم فخامة الرئيس لاختياركم العراق في أول زيارة دولية رسمية وزيارة مقبولة، ونتمنى عودة هذه الزيارات إلى التعاون الثنائي بين البلدين. عقدتم في العراق 14 مذكرة تعاون وتفاهم مشتركة. التأثير الأمريكي دائما يكون سلبي على الاتفاقيات الثنائية بين البلدين. هل هنالك آلية لوضع ديمومة لهذه العلاقات وهذه المذكرات التفاهم، خاصة أن واحدة من أهم هذه المذكرات استمرار خط القطار ما بين الشلامجة والبصرة الذي لم يرى النور على مدار عدة سنوات؟ شكرا. جناب رئيس، خیلی متشکرم از شما به خاطر این فرصتی که به ما دادید، و همچنین جا داره که تشکر کنم از شما به خاطر اینکه عراق رو به عنوان اولین سفر رسمی خودتون انتخاب کردید. امیدوارم که زیارت شما قبول باشه و این گونه سفرها به عراق ادامه داشته باشه. خب در سفر جناب عالی به عراق 14 یادداشت تفاهم و همکاری مشترک به امضا رسید. خب شما میدونید که آمریکایی‌ها همیشه تأثیر منفی رو در این توافقنامه‌ها دارن. به نظرتون آیا یک سازوکاری وجود داره برای اینکه شما بتونید توافقنامه‌های خودتون رو با عراق به صورت پایدار داشته باشید و بتونید این توافق‌ها رو عملیاتی بکنید، به خصوص بحث خط آهن شلمچه بصره که سالیان سال هست که به نتیجه عملیاتی نرسیده؟ همون جوری که فکر کنم خبر دارید، ما عراق که رفتیم خیلی با هم صمیمی بودیم و احساس میکردیم از نظر فرهنگی، از نظر رفتاری، از نظر اخلاقی، از نظر باوری اصلا با همین، مثل همین، زیاد با هم فرق نداریم. و به خصوص تو مرزها، این ور مرز اون طرف مرز، اصلا با هم قوم خویشن. ما با هم دشمن نبودیم، ما دشمن نیستیم. همه آمریکایی که گفتی اومد اونجا ما رو به دعوا میندازه، ما میخوایم بگیم که نباید گول اونا رو بخوریم. ما باید با هم تفاهم داشته باشیم، ارتباط داشته باشیم و به همدیگه کمک بکنیم، از نظر علمی، از نظر اقتصادی، از نظر امنیتی، از نظر سیاسی، از نظر فرهنگی. و این راهیه که ما میتونیم بریم و این رو هم در بغداد با رئیس جمهور محترم، با نخست وزیر، با رئیس قوه قضاییه، با احزابی که اونجا بودن، عطار و تنسیقی و اینا، و همچنین کسانی که مردم عادی بودن دیدار داشتیم. اقلیم کردستان عراق رفتیم، اومدیم رفتیم بصره، خیلی از ما استقبال خوبی بود، خیلی ما احساس خوبی داشتیم، به خصوص در بصره و در کردستان. اصلا ماها با همین، مثلا اون مسعود بارزانی تو مهاباد ما به دنیا، مهاباد ایران به دنیا اومده، منم تو مهاباد به دنیا اومدم، اونم مسعود، منم مسعودم. حالا عجب اتفاقی بود خلاصه، یعنی راحت، یعنی ما با هم خیلی قشنگ ارتباط میتونستیم. ما رو بی خود دعوا انداختن، بعد یه دیر اونجا مسلح میکنن بیان این ور، با اینجا یه دعوا رو بندازن، اینجا دعوا،
اونا قرار شده امنیت رو حفظ کنن، ما امنیت رو حفظ کنیم، ارتباطمون رو درست کنیم، اقتصاد خوبی داشته باشیم و به همدیگه کمک بکنیم در تمام زمینه‌هایی که امکان داره. آمریکا هم بالاخره دلش میخواد ما با هم دعوا کنیم. ما اگه عاقل باشیم دعوا نخواهیم کرد. ممنون. خب متشکرم از خبرنگار محترم تلویزیون العهد عراق، از خبرنگار محترم پایگاه خبری تابناک دعوت میکنم پشت تریبون قرار بگیرن، پس از ایشون از خبرنگار محترم خبرگزاری خبر آنلاین دعوت میکنم که نزدیک تریبون باشن تا بعد از ایشون سوالشون رو مطرح بکنن. خبرنگار محترم تابناک، خبرنگار محترم مجله اندیشه پویا، لطفاً پشت تریبون قرار بگیرن. من تقاضا میکنم قبل از طرح پرسش خبرنگار اندیشه پویا، خبرگزاری ای پی خبرنگار محترمشون هم آماده باشن که سوالشون رو بعدم مطرح بکنن. بفرمایید. سلام آقای رئیس جمهور، خسته نباشید، زمان زیادی گذشته. من قبل از طرح سوالم فقط یه نکته بگم، من برای اینکه به اینجا برسم خیلی میان بر و کوچه پس کوچه رفتم که گیر گشت ارشاد نیفتم همچنان. بازم گشت ارشاد اذیت میکنه؟ بازم هستم و بله تو شهر هستم. چون قرار نبود برخورد کنن، حالا باز پیگیری میکنیم اذیت نکنن شما. به هر حال مشاهده کنم. آقای رئیس جمهور، شما با آرای شکننده‌ای به ریاست جمهوری ایران انتخاب شدید. 60% مردم توی مرحله اول رای ندادن و 50% مردم توی مرحله دوم در انتخابات مشارکت نکردن و بخش عمده این جمعیت همچنان توی قهر سیاسی به سر میبرن. میدونیم که دولت هم در آینده نزدیک ناگزیر از انجام تصمیمات سخت و جراحی‌های سنگین اقتصادی هستش. این اقدامات سخت در شرایطی که دولت شما و نهاد حکمرانی در ایران از سرمایه اجتماعی پایینی برخورداره میشه گفت شاید عملا ممکن نباشه. عمده کسانی که تو انتخابات شرکت نکردند هنوز به انتخابهای شما برای دولت بی‌اعتمادند و به نظر میرسه که ترمیم این بی‌اعتمادی نیازمند اصلاحاتی جدی و ملموس برای جلب اعتماد عمومی و افزایش سرمایه اجتماعی هستش که باید اولین اولویت دولت باشه. چقدر به این اولویت توجه دارید و چه پیام مشخص و دقیقی برای اون 50% و 60% که معتقدم دغدغه شما نه وفاق در پایین و بدنه جامعه، که فقط وفاق در بالای جامعه و مخالفین اونها هستش؟ والا من فکر نمی‌کنم وفاق در بالا تنها شکل میگیره، چون اگه بالا باشه باز همون یه نوع تحکیم بالاست. ما مشارکت مردم رو نداشته باشیم به جایی نمیرسیم و اگه نتونیم موفق بشیم همه ما ضرر خواهیم کرد. نهایت قضیه اینه که ما همه باید کمک بکنیم این آرامش و وحدت و انسجام شکل بگیره در چارچوب قوانین و احترام‌هایی که هست. من لازم اینجا یه بحثی رو خدمت شما عرض کنم. توسعه یافتگی یکی از بحثاش احترام به فرهنگ جامعه است. یه عده آدمایی که با هنجار شکنی باعث یه عده عکس العمل ها میشن، این توسعه یافتگی نی. بالاخره شما اگر به اون چیزی که من عبادت میکنم توهین بکنی، ممکنه من برگردم یه کار دیگه ای بکنم که اصلا منطقی نی، برای اینکه اون اعتقاد رو نمیتونی شما نادیده بگیرید. من اینو بارها گفتم، خیلی جالب بود توی این مسابقه والیبالی که آمریکایی ایران بودن، ماه مبارک رمضان بود، اینا همشون یه بطری آب دستشون اومدن میدان بازی، آبا رو گذاشتن کنار زمین، بازی رو شروع کردن، اذان که داد شروع کردن آب خوردن.
یعنی اونا میدونستن که این طرف روزه است، به احترام این طرف آب نخوردن. ما برای اینکه لج همدیگر رو در بیاریم یه جور دیگه خودمون رو به همدیگه نشون میدیم، خب نتیجهش دعواست. یعنی هر دو طرف ما باید کوتا بیاییم، هر دو طرف ما باید این که ما بپذیریم این طرف که قدرت داره باید عقب نشینی بکنه، ما هی بیاییم جلوتر. این ذهنیت رو از اون برم اون برم آبیا راحت دارن کیفشون رو میکنن، به اینا میگن شما برید این کار رو، خب بلدی خودت بیا این کار رو، چرا رفتی اونجا نشستی میگی بیا این کار رو بکن؟ اون بر خودش راحت داره، این بر تهدید میکنه شما این کار رو بکنید. احترام متقابل، گفتگوی متقابل، بس در رابطه با احترام به هم دیگه و نشکستن حریم ها یکی از اصول توسعه است. در نتیجه اگه ما بتونیم این رو در فرهنگمون، در رفتارمون درست بکنیم، اون روند جامعه رو درست خواهیم کرد. اگه نتونیم این کار رو بکنیم، حق با شماست، ما به جایی به جایی نرسیدیم. شما فکر میکنید کی ضرر میکنه؟ هممون. فرق نمیکنه، منی که حاکمم ضرر میکنم. من نمیتونم هیچ وقت در جامعه‌ای که سرمایه اجتماعی نیست ادامه بدم زندگی رو، بی ربط این زندگی. اونم نمیتونه اینجوری ادامه بده. من به عنوان رئیس جمهور نمیخوام این کار رو بکنم. اینو با اعتقاد میگم، من برای مردم اینجام، برای خوردن و بردن و نمیدونم قیافه کردن، قیافه گرفتن اینجا نیستم. اونام کمک بکنن که حداقل ساختار شکنی در جامعه شکل نگیره، که این ساختار شکنی ها بهونه دسته یه عده بده که یه کار دیگه بکنن. بله، ممنونم. از خانم مریم شبانی خبرنگار مجله اندیشه پویا تشکر میکنم و دعوت میکنم از خبرنگار محترم پایگاه خبری تابناک، خبرنگار ای پی هم لطفاً آماده باشن. سلام عرض دارم. عبداللهی هستم، خبرنگار تابناک. آقای رئیس جمهور، سوال ما از شما اینه که لطفاً شفاف و بی‌پرده به مردم بگویید که دقیقاً چقدر حقوق می‌گیرید و متوسط حقوق دریافتی وزیران شما چقدر است و آیا از هزینه‌های تبلیغاتی ستادهای انتخاباتی خودتان مطلع هستید؟ در صورتی که جوابتان مثبت هست، بفرمایید که میزان هزینه هایی که در ستادهای انتخاباتی شما شده چقدر بوده؟ خدا وکیلی؟ یک سوال دیگه هم دارم، میتونم بپرسم؟ یک سوال فقط، یک سوال. آقای رئیس جمهور لطفاً. میخواستم فقط بدونم چه موضوعی بود که بعد از استقرار شما در مسند ریاست جمهوری در حقیقت باعث حیرت و تعجب شما شد و موضوعی بوده که اصلا فکرش رو نمی کردید چنین چالش برانگیز باشه واسه‌تون. خب این مربوط به سوال اولته. ما چجوری پول خرج کردیم؟ من اصلا پول نداشتم خرج کنم. اونایی که میتونستن اومدن وسط کمکمون کردن، حتی یه تعداد اومده بودن عرض داده بودن به بچه‌ها، دلار داده بودن، همه رو گفتیم برگردونید چون فردا میام میگم ما به فلانی عرض دادیم، یه دینی هم به وجود میاد. ما خودمونم پولی نگرفتیم، نذاشتیم به تیمی که دور و بر ماست این پولا رو بدن، ولی خیلی‌ها کمک کردن و این اتفاق افتاد. خودم خدا وکیلی نمیدونم چجوری شد اینجوری شد. الان این روند قضیه است. و خب اون موقع هم که اومدم اعتراض میکردن که چون من گفته بودم میام مردم بیان پای صندوقای رأی، خب اعتراض میکردن تو چرا گفتیم بیان پای صندوق رأی؟ همونو گفته بودم دیگه، یادته؟ خب اونجا اینو گفته بودم، بعد میگم تو چرا اینو گفتی؟ گفتم اولا برای این که همون خارج نشینا دارن تلاش میکنن مردم نیان پای صندوقای رأی، مردم نیان پای صندوقای رأی، نظام و ایران ما زیر سوال میره. من شیعه، اون سنی، اون ترک، اون عرب نمیره زیر، کل جامعه رو میخوام به هم بریزن. من حاضر نیستم ایران ما در مقابل چشم دیدگان خارجی ها ضعیف دیده بشه. اومدم بگم مردم بیان پای صندوقای رأی، بعد میگفتن تو نمیخوای بشی؟ گفتم مردم بیان پای صندوقای من، خب به من رأی میدن، اونا که رأی نمیدن، خب اونا تشریفشون معلومه. خب اومدن و رأی دادن و شدیم. یعنی این چیزیه که در اعتقادش بودیم و دنبالش بودیم و خب الحمدلله
استقبالم خوب شکل گرفت، خب 40% بیاد در دور دوم بشه 50%، خیلی دستاورد بزرگیه. خیلی برای اونا که خارج نشستن براشون سخت بود، اونا زمین و زمان رو داشتن به هم میرختن که نریم پای صندوقای رای. مردم گول نخوردن اومدن، اونایی هم که نیومدن دلشوره داشتن، بالاخره از دست ماها ناراضی بودن، حق هم داشتن یه تعدادی، ولی خب بالاخره ما اون روند ایجاد نشد. چقدر حقوق میگیرم خدا وکیلی نمیدونم، ولی میگن 60-70 میلیون تومان به حسابت پول، این که پول میده اینجاست، چقدر پول میدی بگو ما که چقدر میگیریم، روند رو نمیدونم. کل قضیه در این محدوده است که این آقا به من میگفتن اینجوریه، چون من اصلا به پولم نگاه نمی کنم، چون دیگه اصلا به این پولا واقعا نیازی ندارم. تو زندگی از من گذشته که دنبال پولی باشم، پستی باشم، چه میدونم زمینی و کاری و کسی. تمام اون چیزی که در ذهن منه و واقعا به دنبالشم اینه که کاری بکنیم مملکتمون، جامعهمون سربلند بشه، مردم در مملکت به راحتی برسن، وحدت و انسجام شکل بگیره و کاری بکنیم که این توطئه‌هایی که دارن علیه ما انجام میدن به نتیجه نرسه. ممنونم از خبرنگار محترم پایگاه خبری تابناک. از خبرنگار محترم شبکه العالم دعوت میکنم پشت تریبون قرار بگیرن و بعد از اون خبر آنلاین. دو تا ایرانی، یعنی دو تا داخلی، یک دونه خارجی. بسم الله الرحمن الرحیم. سعادة الرئيس مسعود پزشکیان، احييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. وأحيي جميع الحضور الكريم وأيضا مشاهدي قناة العالم. سؤالي سعادة الرئيس، بما أن إيران ومصر حضارة تاريخية عريقة، هل لديكم خطط مستقبلية لتعزيز العلاقات بين الجمهورية الإسلامية الإيرانية وجمهورية مصر العربية؟ ومتى تعتقدون سيتم افتتاح سفارتين بين البلدين؟ هل هناك لديكم رؤية محددة وجدول زمني لبدء المحادثات النووية؟ وشكرا لكم. امکان تکرار سوال رو دارید؟ متشکرم. نعم سوف اكرر السؤال. شكرا لك. بما ان ايران ومصر لهم حضاره تاريخيه عريقه، هل لديكم خطط مستقبليه لتعزيز العلاقات ما بين الجمهوريه الاسلاميه الايرانيه وجمهوريه مصر العربيه؟ ومتى تعتقدون سيتم افتتاح السفارتين بين الدولتين؟ وهل هناك لديكم فخامه الرئيس مسعود بازشكيان رؤيه محدده او جدول زمني لبدء المحادثات النوويه؟ با توجه به اینکه جمهوری عربی مصر و جمهوری اسلامی ایران روابط برادرانه و تاریخی و دیرینه دارند، می‌خواستم سیاست و برنامه شما در تقویت روابط دو کشور رو ابتدا سوال بکنم و اینکه سفارتخانه‌های دو کشور چه زمانی افتتاح خواهند شد، و سوال بعدیم در خصوص جدول زمانبندی شده درباره به سرانجام رسیدن مذاکرات هسته‌ای کشور شما با گروه‌های غربی هستش. در رابطه با کشور برادر، دوست و مسلمانون مصر، ما که از خدا می‌خوایم با هم رابطه داشته باشیم، در نتیجه در اولین فرصت ممکن با مسئولین و وزرا و ریاست جمهور ارتباط برقرار میکنیم، انشالله گفتگو میکنیم. من در اول صحبت هم گفتم ما مسلمان ها با هم برادریم. اینو واقعا از ته قلبم میگم، نه اینکه بخوام شعار بدم. تو قرآن یه قایه از قل عبادی یقول اللتی هی احسن ان الشیطان ینزق بینهم ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا. شیطان بین ما دعوا رو انداخته، ما نباید دعوا کنیم، ما باید با هم با مهربانی و خوبی و به اصطلاح احسان صحبت کنیم. در نتیجه این ارتباطمون رو با کشور و برادر و دوستمون مصر تا جایی که از دست ما بر بیاد استقبال خواهیم کرد، هماهنگ خواهیم بود و تلاش خواهیم کرد این اتفاق بیفته. در رابطه با بحث هسته‌ای و زمانبندی و جدول بندی،
این دست اون طرفیه که میخواد صلح بکنه یا نمیخواد بکنه. ما دلمون میخواد مشکلمون حل بشه، ما پایبنده همون چارچوبهایی هستیم که اونا میخوان، ولی اونا پایبنده همون چارچوبهایی نیستن که خودشون نوشتن. نمیشه ما عمل بکنیم اونا عمل نکنن، بعد بگن خب شما هر جوری که ما خواستیم باید عمل کنید. ما با اون چارچوبهای قانونی عمل کردیم، اونا پاره کردن، میخوان صلح بشه، خب عمل بکنم. ما که نمیخوایم دعوا کنیم، ما دنبال سلاح هسته‌ای نیستیم، ولی حاضر نیستیم به ما زور بگن، حاضر نیستیم اسرائیلی رو اینجا جلوی ما بذارن تا دندان مسلحش بکنن و هر وقت خواستیم حرف بزنن مثل لولو خورخوره اونو بگن میزنه ها، بی خود بکنه بزنه، ما میزنیم. شکر جزیل لکم فخمت الرئیس زینب عبدالجبار من قناة العالم. ممنونم از خبرنگار محترم شبکه العالم. از خبرنگار محترم خبرگزاری خبر آنلاین دعوت میکنم پشت تریبون قرار بگیرن و خبرنگار محترم فلسطین الیوم آماده باشن که پس از ایشون سوالشون رو مطرح کن. سلام، روزتون بخیر. محمد حسن نجمی هستم از خبر آنلاین. جناب پزشکیان، شما در ایام انتخابات وعده های مبتنی بر مطالبات مردم داشتین، مثل گشت ارشاد، مثل فیلترینگ، مثل همسانسازی حقوق بازنشستگان و موضوع اتباع خارجی. حالا یه چند تا از اینا رو دوستان پرسیدن، من مشخصا راجع به اقدامات شما برای اتباع خارجی، ساماندهیشون، با توجه به اینکه حالا جو جامعه دچار التهاباتی بعضن میشه در این مورد، میخواستم ببینم راهکار عملی شما چیه و گشت ارشاد که هنوزم یه به اصطلاح مشکل و معضلی هستش، بعضن پیش میاد که حالا همکارمون هم اشاره کرد، میخواستم شفاف این راهکارهای شما رو ببینم و ببینیم کی عملی میشه اینا. یه جدول زمانبندی دارید آیا؟ با حالا فیلترینگ اینا که گفتیم خدمت شما، برای این گشت ارشادم ها، گشت ارشادم که حالا باز پیگیری میکنم، قرار نبوده الان دیگه برخواد دادستان انقلاب هم اعلام کردن حق برخورد ندارن، دادستانی هم اعلام کرد، ولی در رابطه با بحث به اصطلاح افغانیا ما تا حالا 3 جلسه در شورای امنیت گذاشتیم. یه ده از اینا پاسپورت دارن، ارتباط دارن، مردم هم خب طبیعتا باید با اونها یه برخوردی بشه. یه ده اینا خلاف اومدن که باید بالاخره چارچوب قانون رو مراعات کنن. با خلاف که نمیشه بدون وارد تو دنیا، بالاخره یه چارچوبی وجود داره برای حضور در هر کشوری، حتی در کشورهای اسلامی. به همون دلیلی که مثلا ما بریم افغانستان ممکنه راه ندن اگه پاسپورت نداشته باشیم، طبیعتاً این ور قضیه هم ما با هم برادریم، همون چیزی که گفتم الان هم با اینا برادریم، ولی مراعات یه سری چارچوب‌های بین دولت‌ها قاعده است که باید مراعات بکنیم و داریم تنظیم می‌کنیم این چارچوب قانونی بین کشورهای اسلامی در تمام، چه افغانستان، چه پاکستان، چه عراق، چه بقیه کشورها. این چارچوب در رابطه با قوانین مصوبی باشه که بین دولت‌ها و حکومت‌ها باید نوشته بشه. داریم پیگیری می‌کنیم و اونایی هم که غیر مجاز اومده دارن تلاش می‌کنن که به اصطلاح با احترام برگردونن. همسانسازی حقوق بازنشستگان، در رابطه با حقوق بازنشستگان اقداماتی داره شکل گرفت. گفتم اول جلسه یه مقدار از اون بدهی‌های اینا رو پرداخت کردم. کل پولی که باید به اینا بدیم بالای 70 همت، ولی کل اون چیزی که قانون دیدن 20 همت. داریم پیگیری میکنیم ببینیم اون 50 همت رو از کجا پیدا کنیم. یعنی 50,000 میلیارد تومان عین گندم است، عین پول پرستاره است، عین دارو و چه میدونم تجهیزات است. یعنی این مسائل همش به هم گره خورده، یه توقع ایجاد کردیم، منابعی که براش دیدیم همخوانی نداره. داریم فکر میکنیم چجوری حلش بکنیم. فکر میکنیم تا کی باشه زمان بندی؟ داریم پیگیری مجوزی هم که به اصطلاح از مقام معظم رهبری گرفتیم، یه مقدار عرض اجازه گرفتیم از ایشون و ایشون هم اجازه دادن که داده شده که انشالله تا جایی که اون امکان داشته باشه اونها رو جبران کنیم. ممنونم از آقای محمد حسن نجمی. بحثایی که در رابطه با این ناترازی ها هست، یکی از گیرا همینه، ما حقوق مصوب
حق بازنشسته رو نمیدیم، اما این بار مثلا یکی بنزین اضافه مصرف میکنه، یکی برق اضافه مصرف میکنه، یکی گاز اضافه مصرف میکنه، تا دلت بخواد بهش پول میدیم. 5 میلیارد پول میدیم به بنزین از خارج وارد میکنیم، دارن مصرف میکنن. اونو اگر نمیدادیم میتونستیم پول بازنشسته رو بدیم، همسان بکنیم، پول معلم رو بدیم، پول دارو رو بدیم، پول گندم رو بدیم، پول نهاده رو بدیم. ولی خب هی با هم دعوا میکنیم، درنچ اونجا مصرف میکنن، حق اونا رو، حقشون رو نمیدیم. حالا اینکه این سوبسید استفاده میکنه، اون که محروم استفاده نمیکنه، بماند سر جای خودش. بگو آقا برو. ممنونم از آقای محمد حسن نجمی از خبرگزاری خبر آنلاین. ما از آقای رئیس جمهور تا ساعت 5:30 وقت گرفتیم. من تقاضا میکنم قبل از این که خبرنگاران فلسطین الیوم و اسوشیتد پرس پشت تریبون قرار بگیرن، اول اینکه لطفاً یه مقدار باز کوتاه‌تر جواب بدید، و دوم اینکه اگه راضی بشم من میگم بله خیر، کاری نداره که شما رضایت مشتری شرطه، چون نمیگید را حرف بزنید. من تقاضا میکنم که از شماره 1 تا 108 سه تا عدد رو شما انتخاب بکنید از میان کسانی که در واقع لیست پرسش کننده ها نبودن، ما بتونیم سه نفر رو بتونیم بیاریم پشت تریبون. و یک نکته ای من بگم، ببخشید من دارم اجرا میکنم برنامه رو، نمیتونم هی دستور بگیرم که یه لحظه. ببینید، برای همه رسانه هایی که ثبت پرسش کردند اما موفق به طرح پرسش توی جلسه نشدن، پاسخ آقای رئیس جمهور اخذ و به صورت اختصاصی در اختیار رسانه مذکور قرار خواهیم داد. این قولیه که به همه خبرنگار خواهیم. خب شما نه عدد رو سه تا صد بیس، یه لحظه اجازه بدید، صد شبکه زدی اف 20 نیکی، یعنی نیکی داریم، نیکی، آفرین، تازه یاد گرفت. خب عدد سوم 124، 124 هزار، 108 داریم، 108 فکر کنم 180 تا میگی، نه نه 108 داری، 14 معصوم دیگه، خبرگزاری موج. خب اینا، این دوستان آماده باشن. از خبرنگار اسوشیتد پرس تقاضا میکنم پشت تریبون قرار بگیرن. اول 124 پیغمبر رو میگفتم، اینجا هم 14 معصوم رو گفتم. 100 هم که 100 دیگه به اصطلاح، 20 هم که یعنی بهترین نمره است. سلام علیکم و رحمت الله. عالی جناب، آژانس بین‌المللی انرژی دائما نسبت به تولید اورانیوم با قنای 60% ایران ابراز نگرانی میکنه. در دولت شما تولید چنین اورانیومی با این قنا تا چه حدی پیش خواهد رفت و چگونه به نگرانی آژانس پاسخ خواهید داد؟ خیلی متشکرم از وقت شما. من فکر کنم بارها گفتیم ما اصلا نمیخوایم این کارو بکنیم. ما نیاز تکنیکی و علمیمونو باید حل کنیم، دنبال اصلاح هسته‌ای نیستیم، چارچوبی که در برجام نوشته شده بهش پایبند بودیم، بازم به دنبالش هستیم که اون چارچوبا رو حفظ کنیم. اینا پاره کردن، اینا ما رو وادار کردن یه کاری بکنیم که نباید بکنیم. ادامه هم ندم، ما ادامه نمیدیم، ما میخواییم بشینیم با اونا در همون چارچوبهای سازمان انرژی هسته‌ای و اون چارچوب‌هایی که با هم توافق کردیم ما کارمون ادامه بدیم، اونا هم کارشون ادامه بدن، به تعهدی که نوشته شده پایبند بشن، ما هم به تعهداتی که نوشتیم پایبند میشیم. این کل حرفه، درسته یا غلطه؟ انشاءالله. خیلی خوش، ممنونم از خبرنگار شبکه خبرگزاری اسوشیتد پرس از فلسطین الیوم. خبرنگار محترم تقاضا میکنم پشت تریبون قرار بگیرن. السلام عليكم فخامة الرئيس. عليكم السلام ورحمة الله. في الآونة الأخيرة كانت لديكم مجموعة من الاتصالات مع جهات إقليمية ودولية
حول وقف الإبادة الجماعية التي لا تزال مستمرة في هذه الأثناء في الأراضي الفلسطينية وفي قطاع غزة بالتحديد. إلى أين وصلت هذه الاتصالات وما هي النتائج المنتظرة والمرجوة منها؟ جناب رئیس جمهور، جناب علی، اخیراً تماس‌هایی رو با طرف‌های مختلف منطقه‌ای و بین‌المللی در خصوص توقف تجاوزگری رژیم اشغالگر و نسل‌کشی اونها علیه فلسطینیان در کرانه باختری و نوار غزه برقرار کردیم. می‌خواستم بدونم که نتایج این تماس‌های شما تا کنون به کجا انجامیده و موانع مربوط به تحقق این نتایج چیست؟ ما هم با برادران مسلمانمون در این رابطه جلسه گذاشتیم، تلفنی صحبت کردیم، از وزارت خارجه با وزرای خارجه اونا صحبت کردن، با رؤسای جمهور و نخست وزیرهای کشورهای اروپایی بیشترشون صحبت کردیم. اونا هی وعده دادن این هفته داره حل میشه، این هفته هی داره این هفته میشه، وقتی هم میگه خب این هفته حل میشه، یعنی این چیزیست که دارن طولانی میکنن روند قضیه رو. و این نوع برخوردشون، از اون طرف هم اسرائیل راحت داره از این کارهای غیر بشری و نسل کشی شده رو ادامه میده. یه مقدار ما مسلمونا با هم وحدتمون و انسجاممون به اون شدت نی که به اونا یه اولتیماتوم بدیم که حق ندارید طبق قوانین بین الملل این کارو بکنید. یه مقدار رسانه‌های اونها با افکار و ذهنیت‌های جامعه دارن بازی میکنن. در ظاهر میگن ما میخوایم صلح بکنیم، ولی در پشت سر اون رو مجهز میکنن که بزنه تا جایی که ممکنه اهدافی رو که دلش میخواد نابود کنه. این مشکل وجود داره و ما هم داریم تلاش میکنیم تا جایی که از دستمون بر بیاد فشار بیاریم که این اتفاق منجر به صلحی بشه و حقوق مردم عزیز غزه بتونن بهش دست پیدا کنن. داریم تلاش میکنیم. جنگ زوره، جنگ قلدرهاست، جنگ آدمهای نسل کشاست، جنگ با آدمهاییست که قیافه های خوبی دارن، حرفای خوب خوب میزنن، دم از حقوق بشر میزنن، دم از انسانیت و نمیدونم حقوق زن و مرد و ملیت و اینا میزنن، خودشون راحت میکشن، نابود میکنن. یه نفر نمیگه این نامرد تو چرا داری این کار میکنی؟ متشکرم از خبرنگار فلسطین الیوم. ما 11 دقیقه فرصت داریم و 3 خبرنگار. اول شبکه خبری ZDF، شبکه تلویزیون ZDF، لطفاً کوتاه هم سوال هم پاسخ. سلام عرض می‌کنم آقای دکتر، خیلی ممنون، مرسی که ما رو انتخاب کردید. انتخاب شدید خلاصه، نفهمیدیم چطوری شد. سوال من در خصوص گشت‌های ارشاد هست. با توجه به اینکه تو کمپین‌های انتخاباتیتون فرموده بودید که تغییراتی خواهید داد، آیا جمع‌آوری میشه گشت‌های ارشاد مطالبات زنان؟ چه پاسخی خواهید داد به مطالبات زنان؟ و همین سوال اصلی من همین هست. ما داریم تلاش میکنیم، در وزارت کشور هم قرار شده بشینن یه آیین‌نامه‌هایی رو تنظیم بکنن، چون الان روند قضیه خودشون هم پیگیرن. به هر حال از یه طرف اینا دارن ما رو تحت فشار قرار میدن، یه طرف ما باید اجازه ندیم اتفاقات بیفته. و در رابطه با بحث‌های زنان، طبیعتاً اون چیزی رو که از دست ما برمیاد در دولت و در امکانات، طبیعتاً سعی خواهیم کرد که از زنان در جاگاهی که باید باشن استفاده کنیم. الان تو دولت ما 4 تا از خانوما هستن، حالا فکر میکنم تو هیچ دولتی 4 تا نبوده. حالا قومیت ها هم هست، به وزرا هم توصیه کردیم که حتما در معاونت ها از زنان استفاده بکنن و به همین شکل در روند هایی که میاد پایین هر کاری از دستمون بر بیاد برای اینکه بتونیم بستر رو برای حضور خواهرانمون، زنانمون، دخترانمون آماده کنیم، این کار رو خواهیم کرد. ولی خب قبول کنید که هیچ چیزی دفعتا واحد اتفاق نمیفته، باید اجازه داد آرام آرام هم طرف های مقابل رو یه مقدار به اصطلاح باشون گفتگو کرد و این طرف یه مقدار تعادلی به وجود بیاد دیگه، اونا یه مقدار کوتاه بیان، اینا یه مقدار کوتاه بیان تا کنار هم قرار بگیریم. انشاءالله. ممنونم از خبرنگار شبکه ZDF. از خبرنگار محترم روزنامه نیکه ژاپن تقاضا میکنم
پشت تریبون قرار بگیرن. شاید فارسی گفتم. سلام آقای پزشکیان، وقتتون بخیر. من با اجازهتون سوالم رو انگلیسی میپرسم چون رئیس ژاپنیم داره لایو استریم میبینه. در نتیجه متشکرم. سوال من دو بخشه. یکی این که The US and Europe have imposed new sanctions on Iran for supplying ballistic missiles to Russia. But will this affect the president's ongoing dialogue with the international community, including the West? And also, I want to know what is your expectation of Japan's role in the dialogue with the US and Europe? یه بار دیگه آروم بخون. من میتونم بار دوم سوال فارسی بگم چون حالا قصدم اینه. فارسی بگو حالا. وکیل رو به اصطلاح قانع کردی، حالا مشتری رو راضی کن ببینیم. آمریکا و اروپا اخیراً به بهانه اینکه ایران موشک به روسیه فرستاده و روسیه رو تامین موشکی کرده، یک سری تحریم‌های جدیدی رو علیه ایران اعمال کردند. آیا این مسئله بر گفتمان سیاست خارجی شما و ارتباط با جامعه بین‌المللی از جمله غرب تاثیر می‌گذاره؟ و همچنین ما در رابطه با ژاپن می‌دونستیم که ژاپن داره تلاش‌هایی برای میانجیگری بین ایران و آمریکا و اروپا می‌کنه. آیا شما چه انتظاری از این تلاش‌های میانجیگرانه دارید؟ ببینید، ما و روسیه بالاخره با هم داریم تبادل می‌کنیم، کار می‌کنیم. اونا ما رو تحریم کردن، اینا ما رو کمک کردن. خب طبیعتاً ما یه ارتباطاتی با این عزیزان داریم. در گذشته اینکه احتمال اینکه با هم رد و بدل کرده باشن، یه کاری کرده باشن، من اصلا وارد اونجا نمیشم. احتمالم داره برای اینکه من ای وجود نداشته یه چنین کارهایی بکنم. یه بحث اینه که اصلا روسیه و اوکراین چرا افتادن به جون همدیگه، چرا دارن دعوا میکنن، این یه بحثه. اما اون چی که با قاطعیت میشه گفت، از اون موقعی که ما اومدیم چیزی ما به اونا ندادیم که اینا بیان میگن ما رو ما اومدیم میگیم آقا با هم صلح کنیم، دعوا نکنیم، اونا ما رو میخوان به اصطلاح تحریم بکنن. خب اگه با تحریم شروع بکنن ما چه جوری باید بشینیم؟ ما در گفتگوهامون، در مناظراتمون، در داخل کشورمون، تمام تلاشمون تو منطقه اینه که باید با هم صلح بکنیم و صلحی که میتونه اجازه بده کشورها توسعه پیدا بکنن. با دعوا هیچ کشوری توسعه پیدا نمیکنه. این نه به نفع ماست، نه به نفع اروپاست، نه به نفع منطقه است، نه به نفع دنیاست. ما نمیخوایم به جنگیم، ما نمیخوایم جنگی رو در منطقه تقویت بکنیم. اونا هستن که دارن این کارو میکنن، اونا نکنن. ما اصلا اون چی که من امروز از قضا از با برادرانی که بودن پیگیری کردم، گفتم به هیچ وجه ما این کار رو در مدتی که ما اومدیم این چه اتفاق نیفتاده. اما اینکه ما با روسیه ارتباط داریم، خود داریم و خواهیم هم داشت. روسیه و اما دیدگاه ما در تمام جنگ ها اینه که همه باید حریم خودشون رو حفظ کنن، هیچ کشوری نباید به خاک کشور دیگه تجاوز کنه. اما چرا شوروی این کارو کرده؟ از اروپایی بپرسید که چرا ناتو میخواد بیاد مرز شوروی؟ چون قبلا قرار بوده که این کارا رو نکنن. خودشون پیمان شکنی میکنن، خودشون میان میگن حالا چرا پیمان شکنی کردی؟ روسیه نه اروپا، شوروی. باشه، همونی که شما میگید. خب بخش مهمترش از تلاش های میانجیگرانه ژاپن چند؟ ما استقبال میکنیم، ما از هر روندی برای گفتگو، برای صلح، برای اینکه بتونیم در منطقه و در دنیا آرامش ایجاد بکنه استقبال میکنیم. ماها معلوم نیست تو این کهکشانی که داریم زندگی میکنیم، روی این کره زمینی که یه توپیه، چجوری شده یه فرصتی دست اومده که میتونیم زندگی کنیم؟ به جای اینکه از این فرصت لذت ببریم به جون هم افتادیم. برای چی به جون هم افتادیم؟ بی خود داریم دعوا میکنیم، همش زیاده طلبی و قلدری و زیاده خواهیه. ما میتونیم سرزمینی، کره زمینی درست بکنیم، همه توش راحت زندگی بکنن، به جای اینکه جنگ باشه، به جای اینکه خیانت باشه، صلح باشه و آرامش. اونایی که میفهمند و قدرت دارن قلدری نکنن. اونا دارن بمب اتم درست میکنن، اونا دارن اسلحه ها و چی میگن سخت افزارهایی درست میکنن که انسان ها رو نابود به آتش میکشه. ما که این توان رو نداریم. خودش درست کرده، بعد میگه تو چرا درست میکنی؟ خب چیکار کنم؟ بذارم تو بیای بکشی منو؟
ممنونم، وقتتون بخیر. متشکرم از خبرنگار محترم روزنامه نیکه ژاپن. و آخرین موج سوالات، خبرگزاری موج از خبرنگار محترمشون تواضع می‌کنه. موج دیگه خودش. فقط شما خیلی با امواج جواب ندید، خیلی کوتاه که زمان. من که از خدا می‌خوام. سلام آقای رئیس جمهور. خوشحال هستم اینجا هستم و خوشحالم که آذری ها همیشه به وقت میرسن. یا شاسن ده میکروفونم لطفا نزدیک بکن. سوال من این هستش که اگه بخواین یک پیام مشخص برای دولت مردان آمریکا داشته باشید که آمادگی همکاری و تعامل بین المللی دارید، پیامتون صریح چی هستش؟ صریح خیلی روشنه، حقوق مردم ما رو احترام بذارن و برای کشور ما توطئه نچینن. ما مردم ما انقلاب کردن، میخوان با عزت و سربلندی زندگی کنن. اونا کاری نکنن که این روند رو به هم بزنن. ما نه در فکر کشورگشایی هستیم، نه در فکر صدور انقلابمون به جایی هستیم. ما اگر در کشور خودمون اینا دست از سر ما بردارن و اجازه بدن درست زندگی کنیم، رفتار ما، زندگی ما، برخورد ما خودش میتونه الگو برای خیلی جاها باشه. ولی اینا میان آدمای خوب ما رو، دانشمندان ما رو، خلاق‌ها و انسان‌های خوب رو ترور میکنن، شهید میکنن. بعد یه دو آدما میمونن که ممکنه نتونن اون واقعیت دین و باور رو به مردم نشون بدن. بعد میگن مسلمان‌ها اینین که میبینید. مسلمان ها، اونای مسلمان ها انسان های صادق، سالم، پاک و درستکار هست. متشکرم از خبرنگار خبرگزاری موج. از صبر و حوصله همه دوستان عزیز و همکاران خوبم تشکر میکنم. از جناب آقای رئیس جمهور هم تشکر میکنم و پایان مراسم امروز رو اعلام میکنم.